خانم ها آقایان، با درود دوباره، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم در خدمتتون هستم با یک گفتگوی ویژه با مهمان عزیزی که دارم و میدانید کیست. امشب یک گفتگوی ویژه در پیش داریم با کسی که یکی از اصلی ترین چهره های پشت صحنه من و توست و چهره که خیلی ها دوست دارن صحبتاش رو از زبان خودش بشنون. هم خوب صحبت میکنه، هم خیلی انرژی خوبی تو گفتهاش داره، خیلی آرامش بخشه مدل صحبت کردنش. باهاش آشنا هستید. قراره با هم بریم سراغ سری موضوعاتی که شک ندارم تو ذهن همتون خیلی بالا پایین شده، ممکنه براتون مطرح شده باشه، ممکنه گوشه ذهنتون بوده باشه و بی پاسخ مونده باشه. بنابراین گفته رو به درازان نمیکشم و بیدرنگ میریم پیش مهمان عزیزم کیوان عزیز. آقا درود به شما. درود به شما. خیلی ممنون که دوباره از من دعوت کردی که تو برنامه‌ات باشم. خواهش می‌کنم. خیلی هم سرتون شلوغ، ما قبلا دعوت کردیم. من فکر کنم سر شما که شلوغ‌تر این روزا. کی بود؟ ما فروردین بود. بله. 3 ماه پیش با هم اینجا نشستیم صحبت کردیم. اتفاقا نوشتم اینجا، می‌خواستم بگم بهتون که آقا ما 3 ماه پیش نشستیم صحبت کردیم، شما سری نگرانی‌ها داشتی. هم از آینده مبهم ایران و ایرانی نگران بودی، هم از خطر جنگ که داشت کشور رو تهدید می‌کرد نگران بودی که خب پیش اومد، هم از آینده من و تو خطر پایان کارمون نگران بودی و پخش آزمایشیمون که هنوز پخش آزمایشیم. یعنی هم آیندهمون مبهمه، هم جنگ شد و دوباره خطرش داره تهدیدمون میکنه و همینم که همچنان پخش آزمایشی هستیم. از کجا شروع؟ نگرانی‌های جدیدتر از کجا شروع کنیم فکر می‌کنی؟ ولی از هر جا خودت راحتی. من میدونم خیلی حرفا داری برامون خودت هم بخوای بزنی، سوالی که من میخوام پرسش بکنم. اولا باز خیلی ممنون از اینکه منو دعوت کردی تو برنامه و یه اینتروداکشنی به من دادی که خیلی ایمپرسیو بود، خیلی جالب بود. راستشو گفتم. خیلی ممنون. این تونالیته صدای شما و این نوع بیانتون اینا خیلی بچه‌ها من چقدر آرامش بخش، گفتم مرسی. بهش اشاره کنم. اولش به نظر من شروع کنیم از خود وضعیت من و تو. بله، خیلی نگران کننده است. چون ما خب 3 ماه گفتیم ما 3 ماهه میایم. بله. که بتونیم ببینیم که این کار میتونه ادامه پیدا کنه یا نه. و خب الان نزدیک 6 ماه فکر کنم الان هستیم دیگه. تقریبا بیشتر شده فکر میکنم. نه بیشتر 6 ماه. 6 ماه رو پر کردیم آقا اشتباه. و دلیلش هم این بوده که ما یه سری بحران‌ها در ایران اتفاق افتاد که فکر میکردیم که ما باید باشیم، نمیتونیم الان ترک کنیم این صحنه رو. و اتفاق دیگه‌ای که افتاد اینی که ما متوجه می‌شدیم که چقدر از داخل ایران روی یوتیوب ترافیک بیشتر شده و از اون اولی که ما شروع کردیم الان اون موقع ایران من فکر می‌کنم رتبه 4م یا 5م داشت تو بیننده‌های خودمون، تو بیننده‌های خود ما که از ایران می‌اومدن برنامه رو می‌دیدن. امروز الان تقریباً هم پایی داره میاد با آمریکا شده، یکی شده. بله. چیز رتبه 2 رو داره الان. یعنی بیشترین بیننده رو ما روی یوتیوب از آمریکا داریم، ولی با فرق مثلا 1%. دومش از ایران. با توجه به اینکه بچه‌ها از ایران بیشتر وی پی ان استفاده میکنن و این خب هرچی اتفاق بیشتر میافتاد ما میدیدیم که خب ما نمیتونیم ممبرشیپ و اینا رو بذاریم پشت پیوال و پول بگیریم بابت این ویدیو. اتفاقا یکی از پرسش‌ها همین بود که مایی که الان داریم پرداخت میکنیم و شبکه من و تو یوتیوبش برای همگان بازه، چه فرقی بین منی که دارم پول میدم و کسی که نمیده هست؟ خب از اولش اگه باشه ما گفتیم که ما داریم میایم که این تلویزیون برای ایران باشه. بله. برای بیننده در ایران، برای کسایی که بتونن یه پلتفرم داشته باشن که صدای اونا باشه به بیرون از ایران و بتونه ایرانی داخل رو با بیرون از ایران کانکت بکنه. بله. و ما اون پل بشیم. و صحبت از این بود که خب کسایی که در خارج هستن میان این پول رو میدن، این ممبرشیپ رو میدن و اجازه میدن که ما بتونیم کارمون رو انجام بدیم که بتونیم صدای اونا باشیم. ولی خب خیلی از ایرانی که در بیرون اینجوری نگاه نمیکنن، بیشتر اینجوری نگاه میکنن که خب اگه این بازه خب بازه من چرا پول بدم. و برای من همیشه و برای شما همیشه ما برای ایران بودیم، برای مردمی که در داخل ایران هستن و اون از همه چی برای ما مهمتر بود که مردم در داخل ایران این پلتفرم رو داشته باشن که ما بتونیم صداشون باشیم و برای همون ما باز کردیم و به جاش اون تعدادی که کنسل میکردن چون احساس میکردن خب این که الان بازه برای همه من چرا بیام پول بدم. ما از ادورتایزینگ، از تبلیغاتی که از یوتیوب میگرفتیم به خاطر ترافیکی که از ایران میاد و به خاطر ترافیک بیننده هامون که داشت
بیشتر و بیشتر میشد هر هفته، خب میتونستیم اون پول رو جایگزین کنیم. ولی واقعیتش اینه که درصد همه اینا باز کمه. یعنی ما به اون گلی که بعد برسیم، به اون درآمدی که بعد برسیم در ماه هنوز نرسیدیم. آقا بعد از 6 عدد ماه بهمون میدی؟ من یادم شما به من گفتی که دفعه آخری که آن صحبت کردیم نزدیک 19,000 تا اومده بودن سابسکرایب. 19,000 تا. ما پلنمون 20,000 تا بود. بله. و 19,000 و به 19,000 تا رسیدیم. و یادتون باشه گفتم 19,000 تا بوده، 6,000 خورده ایش اون 299 یعنی یه ذره جر زدیم. واقعیتش اینه که خیلی کمتر بوده از به اون 20,000 تا. و ما به اون 20,000 تا در 1299 نرسیدیم. و این یه واقعیتیه و ما داریم هر ماه از اون پولی که توی بانک داشتیم، از اون اصل داریم از اون اصل میخوریم. و اگه همینطوری از روی اصل بخوریم خب اون تموم میشه. فکر کنم یه جوری مثل مردم تو ایرانیم که دارن زمین میفروشن، پولشون داره کمتر میشه، طلا میفروشن، زمینشون میفروشن که بتونن یه جور زندگی کنن. خب بعد زمینه میره، بعد سکه میره، بعد طلای میره، بعد پول میره. خب بعد دیگه کجا میخوای زندگی؟ و ما الان خیلی فاصله نداریم. یعنی به اینجوری که داریم پیش میریم شاید تا 2 ماه دیگه بیشتر نتونیم بمونیم. یعنی این واقعیت. نه به قول معروف کانسپیرسی وجود داره، نه چیزیه که کسی بخواد راجبش داستان درست بکنه. واقعیتش خیلی خیلی سیمپله که اگه خب این پول از یه جا باید بیاد. من بعد از یه جا پول داشته باشم که با آخر ما به امید بدم، آخر ما به لندلورد بدم. آره دیگه. و تا یه حدی هم میشه گفت حالا امید دمت گرم، حالا امروزم بیا، ویکندام بیا، اینم بیا، نگیر پول، اینجوری کن اونجوری کن. در اصل خب اینو واقعیت میدونم و این حرفا من نمیخوام تکرار کنم، چون این الان میشه دفعه شاید 5م 6م که من دارم تکرار میکنم این حرفا رو. و قبل از اینکه بخوام تو برنامه بیام خیلی راجع به موضوع فکر کردم که دیگه دوباره این حرفا رو بزنیم. خب معلومه که اینا چیز جدیدی من ندارم بگم. واقعیت فقط اینه که در ما بیننده هامون مجاریتیشون در ایرانه. بله. این it's a fact. و خارج از ایران دغدغه‌های دیگه‌ای دارن و تعدادی که اون دغدغه‌شون ایرانه شاید خیلی کمتر از اون چیزیه که من فکر می‌کردم. بله. چون الان ما داریم می‌بینیم دیگه اون برنامه موفقی که الان هست توی یوتیوب، عشق ابدی. بله. 3 میلیون دارن نگاه میکنن. پس ما می‌دونیم بیننده وجود داره. حالا میتونیم 2 جور بحث کنیم. این بیننده ها مشتری برنامه‌های من و تو کلا نیستن، یا اصلا کلا اینترستی به این نوع سابجکت و ژانر ندارن. علاقه به برنامه بیشتر برنامه‌های سرگرم کننده میخوان. بله. مثلا برات خوندم یه کسی به من توی اینستاگرام دایرکت داده بود، امروز خیلی بامزه بود و همچون بامزه هم نبود. ولی خب مثلا میگفتن خب این چی، ما داریم پول میدیم هیچ برنامه نمیبینیم. خب راست میگن. برای کسی که دنبال اون برنامه‌های من و توئه امروز دیگه کار نمی‌کنه. امروز خب ما اون برنامه نه، خب این برنامه مثلا ما برنامه‌مون اینه، ما 1 ساعت و نیم میشینیم الان من تو حرف میزنم. بیشتر از این اگه بخوایم درست کنیم خرج داره. اینا به قول یکی از دوستان یکی بعد این چک رو امضا کنه دیگه. با آخر ما یه نفر آخر ما بعد چک یه جا بیاد دیگه. حالا یا بعد مثل بعضی از دوستان و بعضی از تلویزیون‌ها خودتو بفروشی، یه دفعه با این کار کنی، یه دفعه با اون کار کنی، یه دفعه بپری این ور، یه دفعه بپری اون ور. ما که از روز نخست خط قرمزمون ما که دیدیم دیگه. بله خب اونا رو دیدیم و هیچ کاری نمی‌کنم که من مجبورشم جلو شماها یه روزی سلام بندازم پایین و نتونم جواب شما رو بدم و بگم دلیلی که شما باید الان آقای امید بری اینو بگی، خب باید بری بگی دیگه، این حرف مال شماست. و تو این دوران جنگم به نظر من خب خیلی مشخص شد ما خیلی رو سفید خط کشی‌ها کجاست و کیا کجا وایسن. هیچ اشکالی هم نداره، هر کسی آزاده که هر کسی هر کاری میخواد بکنه. به نظر من الان دیگه داریم همه پوکر روباز بازی میکنیم. اون کارتامون همه باید باز باشه. میگن ما رسانه نباید جانبدار باشه، رسانه نباید طرف خاصی وایسه، رسانه باید بی‌طرف باشه رو فکر کنم ما خیلی وقت ازش عبور کردیم. آره خب ببین اون فرق میکنه که تو طرف مردم همیشه باشی که فکر میکنم بودیم، ما صدای مردم بودیم. شما یه کانال دیگه‌ای به من نشون بده که در دوران جنگ موقعی که اینترنت بسته شده بود صدای کسایی بود که در داخل ایران بودن و صدای کسایی که در خارج از ایران میتونستن زنگ بزنن و بگن که چه فامیلاتشون کجا هستن و
از همون شهرها زنگ می‌زدن و میگفتن مثلا اینجا تو کرج ما مشکل نداریم، الان اتفاقی نیفتاده و ما تونستیم اون پل باشیم موقعی که مردم اصلا دیگه خبر نداشتن. خب شما یه تلویزیون به من اسم ببر، غیر از تلویزیونی که الان همش یه طرفه دارن اون چیزی که خودشون فکر میکنن و اعصاب میان میشینن میگن، حالا یا بهشون دیکته میشه یا براشون نوشته میشه. برای ما چیز تازه‌ای نبود این اتفاق. ما تو همین سری که برگشتیم به عنوان پخش آزمایشی هم اتفاق دلخراش و آزاردهنده شهربندر رو داشتیم، اون انفجار عجیب غریب رو، هم اعتصاب کامیوندارا در 150 شهر کشور داشتیم، هم جنگ رو داشتیم. یعنی در این 3 ماهی که با هم آخرین باری که با هم گفتگو کردیم خیلی اتفاقات عجیب غریبی افتاد که ما پای کار بود. بله و میدونی برای خود ما هر کدوم از اینا یه چالش بود، یه ایموشنال رولر کوستر بود، چون ما هر اتفاقی که در ایران میفته به خاطر این کانکشنی که با مردم در داخل داریم ما با اونا اون همدردی رو داشتیم. یعنی ما بچه‌ها پای تلفن با مردم گریه میکردن. بله. خب یعنی همون اتفاقایی که تو مهسا رو ما یه جور اکسپریانس کردیم اینجا یه جور دیگه اکسپریانس کردیم. همون واکنش‌ها رو، همون حسی که الان به کشورمون حمله شده، به جمهوری اسلامی حمله شده، کجا من امروز باید وایسم؟ این یک در داخل من اتفاقا یه توییت هم راجع بهش زدم که ما یه جایی گیر میکنیم این وسط. از این ور این جمهوری اسلامیه که این 46 سال کشور ما رو هاستج گرفته، گروگان گرفته، مردم رو گروگان گرفته، هیچی از ایرانی توش نداره، هیچ وقت واسه ایران نبوده. از اون ور میبینیم که تهران داره بمباران میشه. بله. دیگه بمب دیگه میفته. از اون ور خوشحالی که اینایی که مردم رو سرکوب میکردن 46 سال دارن کشته میشن. از اون ور میدیدی تو تجریش یه خانومی داره خیابون کراس میکنه و نصف خیابون میره رو هوا. بعد میومدی اینو میذاشتی، بعد یه عده بهت حمله میکردن گفتن آقا این ای آی، این دروغه، اصلا شما چرا اینو میذارین؟ یعنی چیزایی من دیدم که فکر کنم شب اول یا شب دوم بود، یکی از بچه‌ها اینجا یه آشنایی داره که فایرمنه، آتش نشان، و اون داشت عکس و اینفورمیشن میفرستاد و راجع به یه ساختمونی که ریخته بود، یه آپارتمان که ریخته بود و یه تعدادی که جانشون از دست داده بودن، آدمای معمولی، حالا غیر از کسایی که اونجا تارگت شده بودن. و ما اومدیم یه دونه پست زدیم که این ساختمون ریخته. به ما حمله میشد، اون زیر فوش بود. حالا من نمیدونم اینا کیان که فوش میدن، ایرانی ان، باتن، این وری ان، اون وری ان، I don't know. ولی چرا داری فوش میدی؟ برای چی؟ چیش عجیبه که یه ساختمون تو بمباران ریخته، یه سری آدم بیگناه کشته شدن، معلومه بیگناه کشته شدن، ولی جاری شده بود که نگیم بیگناه کشته شد. یعنی چی؟ یعنی چی؟ هم کسایی که باید کشته میشدن رو کشتن، هم یه سری بیگناه هم کشته شد. این تقصیر کی بود؟ جمهوری اسلامی. این جنگو 46 سال پیش کی شروع کرد؟ از روز اولی که اومد هی انگوش کرد تو این لونه زنبور. 46 سال دیگه. بعد یهو الان میگن ما اصلا نمیدونستیم اینا حمله بدون یه چیز سکای نیوز یه دونه گذاشته بود که بدون هیچ دلیلی حمله کرد اسرائیل به ما، جنگو به ما تحمیل کرد. یعنی یه جوری که ما هم کار خودمون رو میکردیم، یهو اسرائیل اومد حمله کرد به ما. وای، و ما دفاع کردیم و زدیم و این همش چرت و پرت و مزخرف. ولی در اینی که خب آدم معمولی کشته شدن و جنگ بعد هیچ کی نیست بتونه بگه جنگ خوبه. اگه انسانی امروز بیاد بگه جنگ خوبه، خب اون اصلا چجوری میتونی بگی جنگ خوبه؟ من بیام میگم جنگ اوکراین روسیه خیلی خوبه، همه بکشن هم دیگه، نمیشه. ولی جوری فضا شده بود که نگی اینها. یه چیزایی من میدیدم باورم نمیشه. یعنی از این ور، از اکستریم اون ور که میگفتن ترجیح این دروغ، این ویدیو ساختگیه. حالا خودمون ویدیو داریم که یه رودخونه وسط خیابون باز شده. خب رودخونه از کجا اومده؟ موزیس که نیومد که دریا رو باز کنه که. موسی با عصا. نه واقعا خب نبود اینطوری که. خب ترکید بمب خورد، کسی عقص نکرد. اینه که ما میدونیم که کسی عقص نخواسته بیاد مردم معمولی. اینه که مشخص اسرائیل برعکس ایران که موشک رو میگیره میگه میزنه بره یه جا بخوره. خب اسرائیل اونجوری عمل نمیکنه. ولی در هر صورت جنگ بود. ولی به ما حمله میشد
و اینی که تو نتونی اینو بگی آخه مواظب باش یک کلمه این بالا بگی میاد میگن نمیدونم تو اینی، تو طرفدار جمهوری اسلامی، اینور میزنی میگن تو یهودی ستیزی. آخه یعنی چی؟ همه با هم دیگه اصلا یه دنیای یه اکسپریانسی برای من این 12 روز بود. 12 روز بود که برای هممون هر روز کار کردیم. بله. یعنی به زور بچه‌ها رو زیر فشار عصبی، زیر فشار عصبی، زیر اینکه چی بگی چی نگی، پرشر اینو میگه اون اینو میگه و بعضی وقت اصلا با خودت شک میکردی که کیه اونور داستان، کیه که این فشار رو داره میذاره، که رو چه هدفیه. یه همچین فشاری هم سر بلر کردن تصاویر تو 401 رو ما گذاشتن که شما دارید آدم فروشی میکنید و بچه‌ها رو دارن به خاطر شما میگیرن. و آخه شما فکر کن بعد از این همه مدت به ما میگه شما تلویزیون سپاهین، شما بر جمهوری اسلامی کار میکنید. چرا؟ چون اومدی فیلم ترجیحش گذاشتی که ببین این همه آدم مردن. بله. بعد میگن ای آیه، بعد میای فیلم میذاری دوباره که آقا این دوربینه اینجا پیچید، دوربینه سرش نشون داد. بعد میگم شما بس دارین تو دست جمهوری اسلامی کار میکنین. اصلا چی داری میگی؟ وقتی خود اسرائیل اعلام میکنه مگه ببخشید خیلی معذرت میخوام، مگه قبل از این جنگ هر شب مردم زنگ نمیزدن اینجا و شما با علی حمید میشستید و میگفتن آقا این بیاد بزنه ما راحت شیم؟ بله. خب فکر کردین وقتی جنگ میشه چی میشه؟ وقتی میگین بیا بزن یعنی چی بیا بزن؟ چه چیزی داره؟ حالا چه استفاده‌ای مردم ایران از این جنگی که اسرائیل برای به خاطر زنده موندن خودش، از دید خودش، چون من همیشه میگم باید سعی کنی همه چی رو از دو طرف ببینی. خب نه اینکه باهاش هم عقیده باشی ولی بیای طرز فکر اون برم ببینی، فکر این برم ببینی. خب اسرائیل رو این حساب نگاه میکنه یا 46 ساله اینا هر جور که تونستن خواستن ما رو از بین ببرن، ما رو محاصره کردن، به دشمنای ما کمک مالی کردن، دشمن برای ما درست کردن، پول دادن، تونل ساختن، محور مقاومت درست موشک گذاشتن. اصلا هر هفته از بچهای کوچیکشون آوردن میگن مرگ بر اسرائیل، پرچم کشور ما رو گذاشتن. خب حالا ما الان سورپرایزیم که اون بعد از این مدت تصمیم میگیره که حمله کنه وقتی فکر میکنه ایران نزدیک به بمبه. چه کار این چرا این کارو کرده؟ نه ما که کاری نداریم. ما هیچ کاری نکردیم، نشستیم چی تماشاچی شدیم به کاری که جمهوری اسلامی ما رو برد، این کشور رو برد به اون سو. مردم ایران هم تقصیر دارن تو تمام این. بله. چون تماشاگر بودن تو تمام این مدت. هر کار جمهوری اسلامی خواست و انجام داد ما اوکی کاری نکرد، گفتیم ما نمیتونیم، ما نمیتونیم. اوکی حالا اینطوری شد. حالا الان دیگه این جنگ شد، این که اتفاق افتاده یه جاییه که من فکر میکنم هیچ کدوممون نمیخواستیم باشیم. ما تصمیم مردم ایران این جنگ رو نمیخوان. جنگ مردم ایران نیست، جنگ جمهوری اسلامیه. و اینجا من فکر نمی کنم کسی بخواد بیاد پلوی جمهوری اسلامی وایسه، ولی در اینی که جنگ رو نمیخواد و وقتی میبینه کشورش داره بمباران میشه و اینو باید کاندم کرد. این هیچ محکوم باید بشه به خاطر اینکه it's not right. ولی حالا ما میتونیم ازش استفاده کنیم 100%. اپوزیسیون میتونه، وقتی من میگم ما یعنی حالا اپوزیسیونی که هست، اون دیگه بستگی به اپوزیسیون داره که چجوری میخواد از این موضوع استفاده کنه و مردم ایران میخوان از این موضوع چجوری استفاده کنن. خیلی هم روی اقدام مردم ایران حساب شده بود و آقا موقعی که اسرائیل خودش اعلام میکنه من 1000 و چند نقطه رو در ایران بمبارون کردم، قطعاً چند تا آدم عادی و غیر نظامی صدمه دیدن، آسیب دیدن. 100% و واقعا هممون متاسفیم، یعنی واقعا دردناکه. بله. و اگه یادتون باشه ما یه میتینگ گذاشتیم درست روز اولی که این اتفاق افتاد و من گفتم که روزای سختی در پیش داریم. بله. و تصاویری ممکنه ببینیم که خیلی اذیتمون بکنه و باید سعی کنیم که قوی باشیم keep our head down and make sure که مطمئن باشیم که همیشه کار درست رو انجام میدیم. و توی این مدت فکر میکنم رو هم رفته کار خوبی رو انجام دادیم. من از بچه‌ها بیشتر از این نمیتونم انتظار داشته باشم، چون همه انقدر بیشتر از این درونمون نبود. واقعا نبود دیگه. همه جورشون رو دادن. آیا همه کاری که کردیم درست بود؟ خیر. اشتباهی شد 100%.
ما هم داریم یاد میگیریم کدوم از مطالعات توی دوران جنگ که کشورمون فامیلامون خیلی یادتون باشه خیلی از فامیلا که در ایرانن که متاسفانه زیر بیشترین فشار جمهوری اسلامی بودن که خب دیگه همه در جریان هستیم خود شما همینطور و فشاری که جمهوری اسلامی گذاشت که دفعه اول خب نبود ولی چون ما زیاد راجع به این موضوع مثل تلویزیون‌های دیگه نبودیم که از این موضوع استفاده کنیم. بله ما سالیان سال داره ولی برعکس تلویزیون‌های دیگه‌ای که هر چیزی رو سعی می‌کنن حتی گنده‌تر هم نشون بدن که بخوام بگن خبریه، ما سعی می‌کردیم که یعنی با صحبت با بچه‌ها با میون گذاشتنش با بچه‌ها این همیشه این تصمیم بود که ما این رسانه‌ای نمی‌کنیم، ما این رو ساکت نگه می‌داریم و بچه‌ها خودشون با این مسئله دیل می‌کردن. ولی وقتی که این اتفاق افتاد خود بچه‌ها به خاطر اینکه دیگه فکر می‌کنم روش خیلی دیگه تند شده بود دیگه خود بچه‌ها گفتن که الان موقعی که ما دوست داریم اینو رسانه‌ای کنیم که منم گفتم من سپورتتون می‌کنم و همیشه پشت اون بودی آقا. خب جلو دوستامون بگم همیشه همه جوره حمایتمون کرد. خب ممنونم. خب درصد هممون بوره فامیلی که با هم دیگه توی بوتیم و وقتی که خودتون تصمیم گرفتین که این رسانه‌ای بکنین اینو ما رسانه‌ای کردیم و دوران سختی بود. هیچ کدوممون این اکسپریانس جنگی که یک کشور خارجی به ایران حمله کنه و ما توی موقعیتی باشیم که باید بیاییم با مردم حرف بزنیم. شما هر روز ما بین 12 تا 14 هزار تا 15 هزار تا تلفن در روز میگرفتیم. اون موقعی که مردم یه جایی میدیدن که میتونستن خودشونو باز کنن و بتونن اوپن اپ کنن راجبش حرف بزنن درد دل بکنن و فکر میکنم که ما رول خیلی دوست دارم فکر کنم یه رولی تونستیم یه رول کوچیکی شاید بازی کنیم که بتونیم مردم تو این یه آرامشی شاید داشته باشن. نقش من و تو رو الان که به اینجا رسیدیم شما خودتون بیشتر الان یک رسانه میبینید یا بخشی از مبارزات مدنی مردم؟ نه من فکر می‌کنم ما هنوز رسانه ایم ولی یه رسانه‌ای که هدفمون مشخصه، جایی که وایسادیم مشخصه، بازی نمی‌کنیم، اینور نمیپریم اونور نمیپریم، هر جا بیشتر به ما اون پول نشون بده ما از این بازی‌ها نیستیم. فکر می‌کنم فرق ما همینه. راهمون هم از اول انتخاب کردیم. حالا دوستانی که میان حمله میکنن اینور اونور خدا میدونه. من همیشه فکر میکنم دوستان اصلیمون تو اونن که تلفن میکنن. بله پشت خطم داریم. و تلفن ها همیشه اون حقیقت بوده. ولی چون میدونیم پشت این تلفن، حالا شاید من اینا رو میگم حالا همونایی که دارن پیام میذارن تلفن بکنن شانس من، ولی خب بیشتر همیشه من اون نگاه میکنم. خب همیشه کامنت ها بیشتر پازیتیو. خب قطعا اون کسی که با شمارش زنگ میزنه پشت آیدی قایم نشده حقیقی تره دیگه تا اون کسی که آیدی داره و من که راجع به این یه توییت زدم دیگه چه جنگی شد که شما چی گفتی ما آیدیمون میخوای من بیام اینجا نمیدونم دیدی یا نه. سر اون چه حمله شد درسته. خب هستن دیگه جورای مختلفی همه جوره هستن، ولی واقعیت وقتی برگردیم باز به وضعیت من و تو این بود که من یادم میاد اون فکرم اولین دومین روز این جنگ بود، تینا داشت دوباره میخوند که مثلا چه میدونم فلانی 4 تا گیفت داده یا اینا، که ما گفتیم که اصلا الان درست نیست ما این حرفا رو بزنیم. یعنی من به تینا گفتم اصلا نگیم اینا رو. یادم میاد آزاده پشت خط میگفت، پشت این گوشی بهش گفت و تصمیم گرفتیم دیگه اینا رو نگیم. شما نگی، اون نگه، بقیه، امیرعلی نگه، به خاطر اینکه من نمیخواستم کسی فکر کنه که ما از این بحران داریم بهره مالی میبریم، دکون باز بکنیم که بگیم حالا که اینطوری بس بیام. اتفاقا الان اگه شما نگاه کنید تو دوران اعتصابات کامیوندارا که هر شب کامیوندارا خودشون زنگ می‌زدن با ما صحبت می‌کردن، یا توی دوران اون بندر عباس و این داستانا که بحران بود، ما سعی کردیم مثلا راجع به این بحران خودمون دیگه با کسی صحبت نکنیم. چون من احساس می‌کردم که شاید همه فکر می‌کنن ما داریم سوء استفاده می‌کنیم از شرایط. سوء استفاده می‌کنیم. از بچه‌ها خواستم کمتر بگن یا اصلا نگن تا جایی که میشه. دفنیتلی که دوران جنگ همین بود. در صورت ولی الان خب یه واقعیت همین اینی که یه عده میگن این برنامه نیست، این بورینگه، این چه فایده‌ای داره، یه میز 2 تا میکروفون. خب همین اینم میتونه تا 2 ماه دیگه نباشه. میدونم برای اینکه در خارجه
اوکیه، برای اینکه خب اون شاید براش مهم نباشه، اون جاهای دیگه میتونه اینو بره بگیره، ولی شاید برای بیننده در ایران این یه گپی باشه، یه سوراخی باشه، یه چیزی باشه. ولی خب اون شاید در اثر اِوولوشن جوریه که بعد همه یادشون میره و بعد بله دیگه ران بده دیگه یه جوری میریم جلو که اینی که شما گفتی شاید تا 2 ماه دیگه من و تو نباشه، کامیونیتی بچه‌ها خیلی ریختن به هم و خیلی دارن به هم گوشزد میکنن که نذارید صدای بچه‌های ایران خاموش بشه و حمایت کنید که حالا من بچه‌ها اگه پرسشی هم دارید اینجا بنویسید که من بتونم از کیوان عزیز بپرسم. آقا اگه مورد خاصی که شما بخواید بهش اشاره بکنید نداری الان تو ذهنت، من چند تا بچه‌ها از ایران پشت خط هستن میتونم بگیرمشون با هم صحبت کنیم. با فرزاد صحبت کنم از تهران بهمون زنگ زده. فرزاد جان درود به تو، شبت آروم، رو خط هستی. درود بر آقا امید، درود بر آقا کیوان عزیز. درود بر آقا امید جان. آقا کیوان، قبلا من تماس گرفتم، با زبان قلم مطلبی رو نوشته بودم برای شما، برای شبکه، برای آقا کیوان. بله. نتونستم کامل بخونم. حالا یه پاراگراف دیگه است در حد 30 ثانیه است. امیدوارم یه سوزنی باشه به کف پای آدم خوابیده میزنن برای اپوزیسیون، به اضافه پاراگراف آقا کیوان که در حضور گل خودش تکمیلش کنم. خواهش میکنم. اول اپوزیسیون: اگر دست سرنوشت با سلاحی به نام خرافه سرمایه های ملی چون هویداها و ربیعی ها و جهانبانی ها را از ما گرفت، ولی چشمان شهلا و حقیقت بین وحید بهمن ها و حجت کلاشی ها و امیر طاهری ها هنوز با سوی سخاوتمند و زاویه خجسته که قرینه آن نجات مظلوم است در حال نگریستن به ما و وطن است. آری اگر اصلا آقا بختش وا نمیشه شعرشو برام بخونه. همیشه یه شعر دارن که بخشش هم برای شما سرودن قطع میشه، هی الان دفعه 4 و 5 داره تلاش میکنه. خیلی این یه میستریه که این تلفن‌ها که میشه یهو چرا یهو وسطش قطع میشه. هنوزم کسی نمیتونه، یا اصلا آقا مثلا من نمیتونیم 10 تا 15 تا تماس بچه‌ها برام میذارن اینجا آماده پشت هم، یهو همش با هم دیگه میپره و دستم به هیچ جام بند نیست. ولی خب خانم نلی رو داریم پشت خط، میتونیم باهاشون صحبت بکنیم. خانم نلی درود به شما، رو خط برنامه هستیم. سلام، خیلی ممنونم. درود ماهتون خانم، درود به شما. تونستم با شما صحبت کنم، واقعا هیجان زده هستم. اولش خیلی دلم میخواست راجع به شبکه من و تو صحبت کنم. بله. هموطنای عزیزم که خارج از ایران زندگی میکنید، ما جمهوری اسلامی خیلی چیزا رو ازمون گرفته، شرافت ملیمون و یه زندگی نرمال و خیلی معمولی رو و هزاران چیزی که خودمون همه رو میدونیم. ولی مگه ما نگفتیم که من و تو شبکه ملی ماست؟ بیاین یه بار اتحاد رو اینجا ثابت کنیم و از شبکه ملیمون حمایت کنیم. من مطمئنم ایرانیای زیادی هستن که دغدغه ایرانو دارن و قلبشون برای مردم میتپه. ما به یه تلویزیونی احتیاج داشتیم که صدای ما باشه و من و تو اون بستر رو فراهم کرد. خواهش میکنم که از شبکه من و تو حمایت کنن، چون تعدادی کسایی که میتونن از این شبکه حمایت کنن مطمئنم که کم نیست. و مورد بعدی که دوست داشتم در موردش صحبت کنم این که من خودم شاید برای آقای نتانیاهو احترام قائل هستم و اینکه ما همش الان یه ترامپیسم داشتیم، یه نتانیاهویی نیست داشتیم که میخواستیم اینا بیان و به ما کمک کنن، اصلا ما رو آزاد کنن. خب کمک کردن، ولی اینکه ما خودمون هم باید اتحاد داشته باشیم. یعنی اینکه فقط منتظر باشیم که اسرائیل بیاد ما رو آزاد کنه، این کاملا اشتباهه. یعنی ما هم باید خودمون یه قدمی برداریم. اینکه همیشه منتظر باشیم که یه نیروی بیاد فقط اون ما رو آزاد کنه اصلا امکان پذیر نیست. یعنی من خودم فکر کنم تو ایران این موج الان خیلی ایجاد شده که همه فقط منتظرن که اسرائیل بیاد اینا رو کامل نابود کنه. و شاید این حرف من الان روی زیاد جالب نباشه. یه بار گوهر عشقی یه تیتر قشنگی نوشته بود که هموطنانم بیایید برای ایران بمیریم. من خودم فکر میکنم که خیلی این دیدگاه رو میبینم که مثلا بچهای دهه 70 60
80 میگن که خب از ما که دیگه گذشت، ولی من خودم میگم بیایید برای ایران، برای دریاچه هامون، برای حیوانامون که واقعا از آدمامون بدبخترن، چون هیچ قانونی پشتشون نیست، کشته میشن، فرهنگ سازی راجع بهشون نشده. چون من خودم دغدغه حیونا رو همیشه داشتم. بیایید برای خاک ایران، برای نسل‌های بعد ایران، برای رودخونه ها، برای کویر، برای خاکمون بمیریم. چون من خودم حاضرم که جونم رو در این راه بدم و فکر میکنم که زندگی توی این زندگی که جمهوری اسلامی برای ما ساخته اصلا ارزش زیستن نداره. من نمیخوام به کسی توهین کنم، ولی اگر حتی حاضر باشیم که برای ایران بمیریم، برای بچه‌های نسل‌های بعد که رنجی که ما متحمل شدیم. من خودم همیشه از این که چرا مثلا با اون تیپا رفتیم مدرسه، چرا چیزایی رو تو مغزمون کردن که سالها باید روش زمان بذاریم که از ذهنمون پاک بشه. برای خیلی چیزا همیشه قصه خوردم، ولی دوست ندارم که دختران نسل‌های بعد اون رنج رو تجربه کنن. چقدر واقعا حرفای قشنگ و نلی درستی نلی جان زدن. خب واقعیت اینه که هممون اینجاییم برای ایران، چیز دیگه ای نیست. برای فرد که نیستیم، که ما برای ایرانیم. اگر هر کاری الان ما داریم انجام میدیم برای همون دقیقاً اون دلایلی که برای نلی گفتش، برای اینکه بتونیم برگردیم بریم تو کشورمون زندگی کنیم، بتونیم بهره برداری کنیم از همون چیزی کشور خودمون، بریم اونجا رو ببینیم ولی چه چیزی دیگه برای شخص من داره که رژیم ایران عوض بشه. شما که از کودکی خارج از کشور زندگی کردی، ولی خب اینی که نلی میگه بقیه باید با خودشون فکر کنن. من فکر میکنم شاید خیلی خودخواهن، شاید بیشتر خودخواهن، خیلی خودی نمیدونم چرا اینجوری فکر نمیکنم، چون اگه فکر میکردن شاید الان به اینجا نمیرسید. شاید خیلی سالها پیش، دهه‌ها پیش جمهوری اسلامی سرنگون شده بود. آره خیلی هم دوست دارم کسایی که همیشه شاید ایراد میگیرن، میگن شما اون برای آب نشستین، اینا رو میگین خیلی راحته، دوست دارم اونا زنگ بزنن حتما، چون من دوست دارم با خودشون چند تا چیز الان بپرسی ازشون بپرسم. ولی در هر صورت منظور از اینه که فقط برای ایرانه، غیر از ایران چیزی دیگه ای نیست. بله. و ما یه کمپین اینجا درست کردیم، ایران من و تو. بله. که شاید بتونیم به مردم یه چی میگن، یه تلنگر بزنیم که و اون صحبت‌های الهام بخشی که علی حمید روش کار کرد، شما خود چیز کردی، حرفای فریدون فرخزاد و بقیه بود که شاید ما بتونیم اون چیز ملی رو در بیاریم که بیدار کنیم که یعنی چیز بزرگیه، چیز کوچیکی نیستش که ما شدیم تماشاگر، شدیم کسایی که کشورمون رو اشغال کردن یه سری و نشستیم کنار و نمیدونم منتظر چی هستیم. شاید واقعا منتظریم که یکی بیاد با اسبش اونجا ما رو آزاد بکنه و بعد ما از شمال برگردیم و بعد بیایم بریم سر کارمون و بیزنس و پول و همه چی دوباره باشه در رفاه. خب این من نمیدونم کجا این اتفاق افتاده که بخواد در ایران بیفته. با اسب مطمئن نیستم کسی بیاد، ولی با درون یکی اومد یه کمکی بهمون بکنه. حالا آره دیگه ببینیم با یه چیزی باید بیاد دیگه، اگه منتظریم بیاد با یه چیزی باید بیاد. با یه چیزی باید بیاد. از آبادان تماس داریم. اهورا بهمون زنگ زده. اهورا جان درود به تو، رو خط برنامه هستی رفیق. شبت آروم. امید جان سلام. بروی ماه اهورا جان عزیز دلمی. آقای کیوان عباسی رو سلام عرض می‌کنم. سلام بر شما. خدا قوت میگم بهتون بابت تمام زحماتی که می‌کشید عزیزم. لطف دارید. یه صحبت خاص داشتم با خود آقای عباسی اگه محبت کنید. خواهش می‌کنم. آقای عباسی در رابطه با جنگ ایران و اسرائیل فرمودید که بیگناه هم کشته میشن. قربونت برم. من یه سوال دارم. اینکه دکتر جراح، من یه سرطانیم، یه غده سرطانی داخل بدنمه، با چاقو مجبور بدن منو بشکافه یا نه؟ باید بشکافه. 100%. باید دکتر بیهوشی بیاد منو بیهوش کنه. منظور و احتمالاً یه سری حالا بالاخره ایراداتی هم داره بغل این کار. یه سری ایراداتی داره. باید یه غده سرطانی رو در بیاره. درسته. خب مگه من چی گفتم؟ من حرفی که دارم میزنم میگم در این که اومده غده سرطانی رو در بیاره 2-3 تا رگم این برانور زده. من نمیگم
نبرد میزده یا بعدی که زده و اجازه بدین و نباید قدرت رو در بیاره، ولی در این فکت که این اتفاق افتاده ما نمیتونیم اینو نادیده بگیریم که آدمای سیویلین کشته، آدمای شهروندای غیر نظامی کشته شدن. حالا من نمیگم نباید کشته میشه، جنگه، ولی اینی که من نتونم خبرشو بدم برای من عجیبه. دوستان هموطن حمله میکردن به خاطر اینکه شما چرا دارین اینو میگین اصلا. خب ما نگیم اینو، من بگم هیچکی نمرده، اینجوری بگم به نظر شما بگم؟ خب ما همین دارم خب من همین دارم میگم. ما میگم پس میگم کاملا صحیح میگید، کاملا صحیح میگید، درسته. و اینم ناراحت کننده است که یه سری آدم بیگناه کشته شدن. آیا عباسی قربونت برم، گوش کن یه لحظه اگه به من اجازه بفهم. زورمون نمیرسه آقا، زورمون نمیرسه به تنهایی به اینا کفلات. باز ربطی نداره به چیزی که من میگم. کمک کردن آقا، از این اتفاقات هم میفته. من متاسفم. خب ما همین میگیم. تمام هموطنانی هر دو داریم یه چیز میگیم. خب همین، مگه من غیر از این دارم میگم؟ مگه من میگم هر جنگی بده. خب هر جنگی بده. منم میدونم که همینطور که صدام حسین هم مردمش نمیتونستن از بین ببرن صدام حسینو و احتیاج به یه قدرت دیگه داشت، خب اومدن اون زدن و یه سری خوشحال شدن که این اتفاق افتاد. حرفی که من فقط دارم میزنم اینی که یک سری بیگناه اینجا کشته شدن و ما مسئولیتمون اینه که بگیم این بیگناه کشته شدن. نمیشه نادیدشون گرفت، ولی جزء جمعیت ایران حساب ولی من نمیدونم الان اینجا کجا میسنست. نه من فکر اهورا رو که از دست دادیم تماسش رو، الان تماسای خارج از کشور رو دارم فقط. اما من فکر میکنم اهورا میگفتش اگر این اتفاق میفته خیلی متاسفیم که میفته، خب ولی بخشی از این داستانه. خب اوکی، منم نمیگم بخشی نیست، ولی خب اتفاق افتاده. و باید ترجیح اتفاق افتاده، ای آی نبود. خب ما همین داریم فقط میگیم. بله. و ما پس از این همه سال کار رسانه و مدیا دیگه فرق ای آی و تصویر واقعی رو میفهمیم. وقتی یه رودخونه واز شده این وسط خیابون داره میره دیگه، این که نمیتونه همینجوری لوله آب ترکیده به خاطر به گفته شما موسی و عصاش. حالا دیگه با محسن صحبت کنیم، از فرانسه بهمون زنگ زده. محسن جان درود به تو، رو خط برنامه هستی. سلام اراده. به روی ماهت محسن جان، شبت آروم رفیق. چاکری. ما بیشتر. فدایت. آها ولی اینم باید بگیم دیگه، از هر دو طرف بیگناه کشته شدن دیگه، اینم باید ببینیم، اونم باید ببینیم. درسته؟ 100%. از هر دو طرف بوده. منم ناراحتم. اصلا ماهیت جنگ همینه دیگه محسن، جنگ که میشه تر و خشک و هم میسوزه. درست. کی از جنگ خوشش میاد؟ مگه من موافق جنگ؟ کی موافق جنگ اصلا؟ خدا وکیله. دقیقاً. کی موافق؟ همه از جنگ بدشون. ولی در مورد رفراندوم آخه اصلا میرحسین موسوی اینا خودشون یه مش آدم کش قاتل بودن، چه رفراندومی این میاد میگه رفراندوم؟ ببین من اصلا جمهوری اسلامی من که راجع به اصلا این داستان ما بس شروع نکردیم، ولی خب الان دیگه موقع است که هر کسی بیاد کارتاشو بذاره رو میز، مثل میز پوکر، آدماشو رو کنه بگه آقا من این تعدادم، آقای اکس، آقای وای، خانم فلانه، هر کی خب بیشتر داره خب بیاین بیرون حمایت، هر کی بیاد حمایت کنه از اون طرف خودش. بله. جمهوری خواه چیز داره بیاد معرفی کنه. جمهوری اسلامی رفراندوم معنی نداره اصلا. خب تو جمهوری اسلامی رفراندوم معنی نداره. دقیقاً و خودش مشخص میشه دیگه وقتی که میان این حرفا رو میزنن. ولی من میگم بذارین هر کی بیاد حرفشو بزنه و دست خودشو باز کنه و وقتی نتیجه نگرفت خودش کم کم میره کنار. بله. و من فکر میکنم این مهمه، به جای اینکه بیام میگه این چرا اومده اون چرا اومده، ما بیایم فکر کنیم ما خودمون چیکار میتونیم، اون چیزی که خودمون بهش باور داریم پشتش وایسیم، صداش بزنیم، قویش بکنیم، براش کار بکنیم، سعی خودمون رو بکنیم، هر کاری که میتونیم تو اون رو باور و راه خودمون بریم جلو و بذاریم بقیه این کار رو بکنن. اونی که بیشتر طرفدار داره، اونی که بیشتر خاطرخواه داره، اونی که بیشتر باور به اون پایگاه داره، خب اون برنده میشه. بله. ولی بی خود وقتمون رو نذاریم به زدن اون یکی، به خاطر اون کاری نمیکنه، اونو بخوایم بیاریم پایین چه فایده‌ای داره؟ ما خودمون رو باید ببریم بالا. و آقا یک سری افراد اصلا دیگه زدن هم ندارن، سابقه کاریشون و اون چیزی که پشت سر گذاشتن خودش بیانگر همه چیز هستش. یعنی اصلا ما باید کارمون رو انجام بدیم فکر میکنم. شاهرخ رو داریم از لیدز خودمون، از انگلیس بهمون زنگ زده. شاهرخ درود بر تو، رو خط برنامه هستی.
درود بر شما، صدا میاد؟ بله، فقط صدای گیرنده رو اگه ببندی عالی میشه شاروخ. گیرنده که من اصلا ندارم، اصلا نمیگیره گیرنده ما. نه من شاروخ کمیونیتی هستم. به شاروخ عزیزم، رفیق همیشگی ما، خوش اومدی. قربونت برم. از بچه کامیونیتی هست. درود بر شما، درود بر ملت ایران، درود بر پرچم سرنگ شیر و خورشید نشان و اینکه اگه پادشاهمون ویکند اگه نگاه میکنن خیلی دوستشون دارم، عاشقشونم. من یه چند تا پیشنهاد داشتم. یکی اینکه هاسمیک پیشنهادش این بود که سوپرفن و قیمتش رو بالاتر ببریم. این پیشنهاد هاسمیک بود. خودم به این دارم فکر میکنم که اگه ما دو نوع ممبرشیپ دیگه اضافه کنیم، یکی 6 ماهه یکی 1 ساله و ماهیانش رو بکنیم 20 پوند، این میشه یعنی 6 ماهه بگیریم میشه 120 پوند، 1 سالش میشه 240 پوند. این یعنی نسبت به حالا برنامه‌های کانال‌های دیگه‌ای که اینترنتی هستن، حالا اسمشون یادم رفته، تو هم انگلیس هم خیلی‌ها دارن، نسبت به اونا قیمتو که چیز می‌کنی واقعا مثل نتفلیکس و آمازون و دیزنی و اینا. دقیقاً نه همین نتفلیکس و اینا اسمش یادم رفته بود، ببخشید. این هم یه چیزی به شما میده، یه محوطه‌ای رو در اختیار شما میذاره، یک فضایی رو در اختیار شما میذاره که بتونید برنامه‌ریزی‌های بیشتری بکنید. بله، میذاره که شما هم بیشتر میتونید برنامه‌ریزی کنید، هم بیشتر میتونید برنامه‌های دیگر رو برای مردم ستاپ کنید. دوست عزیز، و اینکه آقای عباسی یه چیز دیگه هم گفتم، فکر من مشغول کرده بود. من دوستان تاریک فکر 57 هم دارم. اونا واقعا خیلی از این که من و تو صدای ملت ایران، صدای واقعی مردم ایران، خیلی ناراحتن، واقعا خیلی ناراحتن. شما اصلا آقای عباسی، شما اصلا اونا رو ایگنور کنین. شما کاری که انجام میدین واقعا درسته، مردم بهتون ایمان دارن. زنگایی هم که میخوره از ایران و از تمام جای دنیا نشون دهنده همین واقعیته. شما لطف دارین، کارتون درسته، واقعا کارتون درسته. خیلی ازتون چنگ و دندون این رسانه ملت ایران، ما با چنگ و دندون بچهای خارج از ایران ما که نمیتونیم بریم تو تظاهراتاتون، ما که نمیتونیم جور دیگه حمایت کنیم، ما با چنگ و دندون این رسانه رو نگه میداریم. شما نگران نباشید. لطف دارین. شما دوست عزیز، مرسی، من وقت شما خیلی پشت خط منتظرم. سپاسگزارم ازت، مرسی از تماست و صحبت‌های دلگرم کننده. خیلی ممنون. مرسی دوست عزیز. ولی خب متاسفانه همونجوری که من قبلا هم چند بار گفتم، اینی که یوتیوب ماهانه چارج میکنه. بله. 6 ماهه و 1 ساله نداره و مثلا ما نمیتونیم 6 ماه و 1 ساله بگیریم. بله. اون مکانیزم پی کردن و نگاه کردن و قبلا هم گفتم که من همیشه از این میترسم که اگه من بیام 6 ماه پول بگیرم یا 1 ساله پول بگیرم و بعد نتونم اون 1 سالو بمونم، تکلیف مردم چی میشه؟ بعد صحبتایی که بعدش میشه که این چی شد و فلان و پول رفت و اینا. گفتیم خب همین ماهانه داریم میریم جلو. 30% هم که یوتیوب برمی‌داره از هر پولی که یعنی از 2.99 30% هم یوتیوب برمی‌داره. و خب در اصل با همه اینا تونستیم سرپا بمونیم، خودمون این بکشیم اینجا رو. البته کسریایی هم که ماهانه بنده خود جبران میکنه رو من دیگه اشاره نکنم. دیگه داره تموم میشه دیگه این هم تو ادامه پیدا کنه واقعا دیگه نمیشه. یه فکت دیگه، فکت. بله. بریم آلمان آقا، امیدوارم به اونجا نرسیم. بریم آلمان. اون خدافظیه رو من یه بار تجربه کردم دیگه، دوست ندارم تجربهش کنم. آلمان با محمد صحبت کنیم. محمد درود به تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما امید عزیز. من محمد نوذری هستم از هامبورگ. درود بر شما. من در ارتباط با چند تا موضوع می‌خواستم صحبت کنم و از اول برنامه هم نبودم. همین چند دقیقه پیش که اومدم روی خط، یعنی تقریبا 12 دقیقه پیش که اومدم روی خط صحبتاتون رو شنیدم. ولی در مجموع چیزایی که من متوجه شدم و میخوام یکی یکی بهشون اشاره کنم. مثلا اول اینکه مردم ما انتظار دارن که مثلا ترامپ یا نتانیاهو برای ما تمام این موضوعات رو یه سره کنن. خب این شاید یه خورده توقع زیادی باشه. مسئله اول که به اعتقاد من اینطوره که ترامپ دیگه نمیتونه بیاد توی خیابون هم به جای ما شعار بده و بقیه کارا رو هم انجام بده.
چرا که ما یک وظیفه ملی میهنی داریم که باید در طی این سالها باید انجام میدادیم. خب خیلی ها اومدن و انجام دادن و زحمت هم کشیدن، خون دادن. من اشاره میکنم به مجید رضا رهنورد عزیز که نمیشه اصلا فراموشش کرد. مرحله که پیش بیایم، من به یک چیزی در طی این مدت برخوردم که توی هیچ کدوم از این رسانه ها در موردش صحبت نشد و اونم این بود که زمانی که 7 اکتبر اتفاق افتاد، میدونید که 7 اکتبر یه تاریخی مثل 11 سپتامبر و یک اتفاق مهمی رو رقم زد که کل این سیستم و این جغرافیا تغییر بکنه. من اشاره میکنم به یک مسئله خیلی مهمی که تا به حال اصلا در موردش صحبت نشده. بفرمایید. و اون هم این هستش که در طی 3-4 سال گذشته، از زمانی که اسرائیل موفق شد در دریای مدیترانه مخازن گاز و نفت رو پیدا کنه و از اونجا گاز و نفت استخراج کنه و وارد مذاکره شدن اروپایی‌ها که با تشخیصی که داده بودن که در طی 4-5 سال آینده قطعاً، من یه اصطلاح خاص هم دارم، البته از شما از بیننده‌هاتون هم معذرت خواهی میکنم، اصطلاح خاصی دارم در ارتباط با این سیستم مافیایی تروریستی که ایران رو به اشغال در آورده. من اسم اینا رو گذاشتم جنبگوزی اسحالی. براش هم یه تفسیر و تحلیل دارم. اگر یه موقع کسی هم ناراحت شد از این اصطلاحی که من به کار بردم، اینو هم توضیح میدم در موردش. ولی با توجه به اینکه سیاستمدارای اروپایی متوجه شدن که به زودی این سیستم سقوط خواهد کرد، اینها اومدن یک فاز زمانی گذاشتن و گفتن بین 2 الی 5 سال این اتفاق خواهد افتاد و این دولت سقوط خواهد کرد. پس ما به خاطر تأمین انرژیمون میایم فعلا یه مدتی از این دیگه آلمان، این دیگه نمیدونم چرا آقا، ولی به جاش از ساری یه دونه داریم. علی از ساری بهمون زنگ زده. علی جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر دوتون. بروی ماه علی جان. نباش امید جان. عباسی، ما همیشه پشتتون هستیم. یکی رو قطع کنن یکی دیگه پشتش هستش. ما همیشه قوی هستیم. خسته نباشید. آقای عباسی، من از ایران دست شما رو میبوسم. واقعا شما زحمت کشیدین. واقعا الان من شما رو دارم میبینم شرمنده‌ام خدایی. این تلویزیون شما تلویزیون ملیه. مرسی. من نمیدونم شما شب روزتون رو دارین میذارین برای شاهزاده، برای کشور. این همه پولدار داریم که به شاهزاده وفادارن، نمیتونن این تلویزیون رو ساپورت کنن. من الان صحبتم با اوناه، یعنی این تلویزیون، این شاهزاده توقع داره که مردم بیان سمتش. آقای شاهزاده، شما نمیخواد یه تلویزیون ملی داشته باشی؟ یعنی آقای عباسی باید سرش الان بالا باشه، اصلا دغدغه این کارو نداشته باشه، که باید بره دنبال مردم، دنبال خبرهای مردم. نه بنده خدا بیاد اینجا. میتونه الان آقای عباسی تو بریتانیا بهترین زندگی کنه، نه بیاد بنده خدا اینجا. آقای شاهزاده پهلوی، شما اگه میخواد کشور رسانه قوی باید داشته باشین. تا یه رسانه قوی نداشته باشین به هیچ جا نمیرسیم. مردمم، من کوچکتر از این چیزی هم که به مردم بگم، ولی تصمیم خودتون بگیرین. هر روز بدتر از دیروز میشه. حکومت هم میخوام یه حرفی بهش بزنم. شما هم تصمیم خودتو بگیر. شما هم تصمیم خودتو بگیر. نذار بدتر از اون بشه که بعدم پشیمان بشه. امروز یه نفر به من گفت که ای کاش ما حجاب زودتر آزاد میکردیم. میگفت فشار رو ما خیلی کمتر شد. یکی از طرفدارای حکومت میگفت امید جان. بله. میگفت ای کاش ما 4-5 سال پیش حجاب آزاد میکردیم. الان خیلی چی رو ما چی شد، همین فشار رو ما چی شد. درسته؟ پس به نتیجه میرسن که حکومت درست سرمالی باشن، ولی دیر شده دیگه. الان دیگه دیر شده، همه چی رو از دست دادی. بله.
علی عزیز تماسش هم خرید دقیقاً. ولی خب واقعا همینی که الان امروز این خانوما در ایران میتونن حجابشون اینجوری پوشششون رو اختیاری کنن. خب این واقعا اون هزینه‌ای که دادن، نیکاهایی که رفتن ساری واقعا هزینه دادن و هزینه ندی نمیتونی. بله. چه درس بزرگی داره به ما میده آقا؟ خب به بقیه‌مون تو هم اگه چیزی میخوای باید براش هزینه بدی. خب کی نداده؟ مگه تو انقلاب فرانسه هزینه ندادن؟ بله. مگه توی ایندیپندنس بور آمریکایی هزینه ندادن که بتونن ایندیپندنس خودشونو بگیرن؟ اونا دیگه جنگ داخلی فرانسوی‌ها رو مخشونو زدن، پول اسلحه ازشون گرفتن که بیاد با دشمن خودشون، چون یک دشمن کامن داشتن بین دوتاشون دیگه، انگلیس. هم فرانسوی‌ها باش بد بودن هم آمریکایی‌ها. اومدن مخ اونا رو زدن، اونا رو مجبور کردن بیان کمکشون کنن که انگلیس‌ها رو بندازن، ولی خودشون اون هزینه رو دادن. نگفتن فرانسوی تو بیا برو من میرم سواحل کارائیبیان، شما بیا برو بزن، چون خیلی بده اگه خب ما هزینه نباید بدیم. ولی هزینه داره. کی هزینه نداده؟ هیچ مردمی تو دنیا آزادیشون رو کادو نگرفتن از کسی. چون باید هزینه بدی که بعد نگرش داری، ولی باز دوباره میدی میره. تو اگه براش زحمت نکشی، براش جون ندی، براش خون ندی، برات مهم نباشه، برات ارزش نداشته باشه، خب دوباره میدی میره، چون الکی گرفت، مثلا نفهمیدی چی شد. شاید به خاطر همین 57 اتفاق افتاد، چون همه همینجوری آزادیاشونو میگرفتن. مثلا انقلاب خانوما برن رای بدن، همینجوری همه گرفتن. کشاورز صاحب زمین اصلا نمیدونستن که آقا اینو باید بری در کشورهای دیگه. خانوما رفتن انگلیسا خودشونو کشتن تا بتونن برن زناشون رای بدن. بله. تو ایران رای دادن. هیچ اصلا فکر حقشه دیگه. بله. خب شاید بعد میگم فکر رو یه جور دیگه کرد. شاید برمیگم به همون حرفی که میگه اگه برای چیز زحمت نکشی قدرشو نمیدونی. زنگ میزنن میگن شما اون برای آب نشستی، میگی آره حالا خوراک خودت میرن الان کات میکنن توی این توییتر میذارن میگن ببین یارو چقدر اولا عصبانی اونجا نشسته. ما که خوراکمون این کاراست آقا. 15 سال دارن میکنن. خانم فاطمه سپهری از شیراز به همون زنگ زدن. خانم سپهری درود به شما، رو خط برنامه هستین. درود بر شما آقا امید و درود بر جناب آقای عباسی. تشکر از شبکه و برنامه‌های خوبتون. یه سوال داشتم از آقای عباسی اگه امکانش هست. من از بیننده‌های قدیمی از همون 14 سال 15 سال پیش شما هستم. همیشه برنامه‌هاتون رو مصرانه پیگیری کردم و همیشه طرفدار شبکه‌تون بودم، ولی الان احساس میکنم که یه مقدار، شاید نمیدونم احساس منه که یه مقدار شبکه نسبت به برنامه‌ها و پوشش برنامه‌های شاهزاده ضعیف‌تر شده، مخصوصا از بعد از اون پخش کیو آر کد. نمیدونم حالا این احساس من درسته یا نه، ولی اگه میشه در این مورد توضیح بدید. بله. من شبکه‌های اجتماعی کارکنان رو دنبال میکنم، خودتون رو میبینم مثل قبل نیست، خیلی مقدار ضعیف‌تر شده. من فقط یه سوال حقیقتاً هست درست میخوام ببینم از زبان خودتون. حالا اولا من اتفاقا دوست دارم که روی خط بمونین، ازتون چند تا سوال دارم. شما دقیقاً کدوم برنامه‌هایی بود که قبلا از شاهزاده بود که الان دیگه تلویزیون از شاهزاده برنامه نداره؟ نه یه مقدار نه آخه شما اجازه بدین شما گفتین اجازه بدین شما گفتین که یه سری برنامه‌های از شاهزاده بود در این تلویزیون قدیما که الان نیستش و بعد گفتین اوکی. پس چون خیلی مهمه برای اینکه سوء تفاهم میشه، چون من نمیدونم چه برنامه‌ای در قدیم از شاهزاده بوده در تلویزیون که الان نیست. اتفاقا به خاطر اینکه امروز شاهزاده تلاششون بیشتر شده، حضورشون در این تلویزیون خیلی پررنگتر شده، به خاطر اینکه بیشتر دارن کار میکنن و این بیشتر به ما متریال میده که ما کارهای ایشونو پوشش بدیم. برای من دقیقاً مطمئن نیستم که شما به کدومش دارین اشاره میکنید. شاید شکوفایی ایران رو میگفتن یا مثلا ایران آینده امکانات و فرصت ها رو میگفتن که اون همش کار من و تو. درست شکوفایی که ما درست کردیم، من تنها کانالی بودیم که اونو پخش کرد و اصلا تو تهیه‌اش ما تهیه‌اش کردیم. بله. با همکاری نفتی. بله. بچه‌ها رفتن اونجا و اینو
چیز کردن تهیه کردن و اصلا از اولش قسم فارسی زبانش قرار بود نباشه، با صحبت و همکاری ما انجام شد فارسی زبانش. در اصل من نمیدونم دقیقاً این خانم به چی اشاره میکردن، هستن هنوز نه تماسشون از دست پرید، اما خب از دست پرید. گفتن یه سری شایعه‌های دیگه هم بود که دیگه نشد. حالا اگه دوباره تماس گیری کنن عالی میشه. تو این فاصله تا تماسشون دوباره وصل بشه خواهش می‌کنم دوباره شماره گیری کنید، میتونیم سری به اهواز بزنیم، با خدا نور صحبت کنیم. خدا نور، درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام آقا امید. به روی ماهت خدا نور جان، درود به تو. درود بر شما آقا کیوان. سلام، خیلی خوشحالم تماس میگیرم باهاتون. من اولین بارم یه خورده استرس دارم، ولی خب خیلی هم میخوام. تماسای ایران همه دستجمعی با هم پرید. شوخی میکنه به جون امید. خیلی عجیبه ها، خیلی عجیبه. وقتی اون رو میبینی که میره. آره دیگه، مثلا من یه لیست دارم، بعد لیستم همش میاد یا هر چی دارم از خارجه، از آمریکا و از نروژ و این ور اون ور. حالا دوباره وصل میشه تماسا. نیکا از نروژ رو خط برنامه است. نیکا جان درود به تو، گفتنیات رو میشنویم خانم. شب تاروم. درود به شما امید جان و کیوان جان عزیز. من در مورد این یکی از دوستانی که زنگ زدن از بچهای کامیونیتی بودن یه پیشنهاد دادن بله. برای عضویت 1 ساله، اینکه کیوان جون گفتن که ما ممکنه جمع کنیم بریم، بعد اینطوری که یه بدهکاری در واقع بشه برای کسایی که عضویت 1 ساله گرفتن. ولی به نظر من البته اینه، شما میتونید یه گزینه‌ای باز کنید برای عضویت 1 ساله. کسایی که خودشون دوست دارن، با توجه به اینکه ممکنه من و تو نمونه، ولی کسایی که دوست دارن، مثلا من خودم ترجیح میدم به جایی که ماهانه از مثلا حسابم کم بشه برای عضویت من و تو، یه دفعه یه اشتراک 1 ساله بخرم و اینجوری هم یه کمکی به شبکه است به نظرم، و همین که من احساس میکنم که اینجوری برای من خیلی بهتر میتونه باشه. شما میتونید به نظر من این گزینه رو باز کنید. هر کسی که دوست داره، با توجه به اینکه ممکنه من و تو جمع کنه بره نمونه، که امیدواریم که این اتفاق نیفته، خودش از پیش اینو میدونه، شما هم اینو اعلام کردین دیگه. این داوطلبانه است، یعنی اوکی من ممبرشیپ 1 ساله رو خریدم، ولی من و تو 3 ماه موند از اون زمانی که من اینو خریدم. اینو ما داریم. بعد یه موردم میخواستم در مورد کیوان جون، گفتن که میان توی توییتر توییت میزنن، بعد یه عده میان اون پایین توهین میکنن و اینا. راستش من خودم جز کساییم که تو جنگ تن به تن با این سایبریا و ارزشیا میرن یه جورایی، و اینو خیلی توجه بهش کردم. خیلی از این اکانت هایی که میان فوش میدن یا طرفداری جمهوری اسلامی رو میکنن، من برام خیلی پیش اومده رفتم تو جنگ کلامی باهاشون، خیلی منتظر موندم که جوابمو بدم، دیدم هیچ جوابی ازشون نیومده. بعد پروفایل رو باز میکنی میبینی که هیچ پستی نداره، یه نفر رو مثلا دنبال کننده داره، 1000 نفر رو دنبال میکنه، که این کاملا مشخصه که اینا سایبریان، اینا پول میگیرن، کارشون اینه که بیان. پس این نذاریم که این ما رو ناامید بکنه. و یکی دیگه هم میخواستم یه مطلبی دیگه هم که به شما بگم اینه که کیوان جون یادتون باشه شما نقطه عطف جایی بودین که مردم ایران، من و تو نقطه عطفی بود که مردم ایران از استمرار طلبی و اصلاح طلبی گذر کردن با دیدن برنامه‌های شما، مخصوصا مستندای شما. اون نقطه عطف است که یک کسی مثل من که دهه 60 از استمرار طلبی و اصلاح طلبی گذر کردیم و به تغییر رسیدیم. یعنی این بهمون الهام شد که آقا دیگه بسه، استمرار طلبی و اصلاح طلبی ایران رو به ورطه نابودی داره میکشونه. و اینجا بود که ما تصمیم گرفتیم که بیایم تغییر رو انتخاب کنیم. و با این جمله من پایان میدم حرفامو که ممنون از شما، کل تیم من و تو، و تا ابد و یک روز جاوید شاه و پاینده ایران. مرسی، لطف دارین، خیلی خیلی ممنون. سپاس نیکا جان از تماست. یکی از رفقا اینجا در کامیونیتی هم برامون نوشتن که سختاشو بخونه. چشم. یعنی چیز نکن، مراعات بازی نکن. چشم. اصلا پرید آقا هرچی. جناب عباسی عزیز، راهی نیست که ما از راه دیگه ای مثلا به شماره حساب پول واریز کنیم؟ بله دیگه، تو وبسایت www.manototv.com اونجا اگه برین از هر راهی که بخواین میتونین پرداخت کنین. هر امانتی هم که هر مبلغی هم که میخواین. لینکش هم امیرعلی توی کامیونیتی اون بالا برامون گذاشته.
لوگو من و تو هستش با زرد من و تو تیوی. گفتی امیرعلی، من باید واقعا ازش تشکر کنم از اینجا، چون یکی از ستونای همتون ستونای مهم هستین، ولی واقعا امیرعلی الان از چند مدتی که از 5:30 صبح تا 9 شب، تازه 9 شب 10 شب داره کار میکنه، کارشو سعی میکنه تموم کنه 9 شب 10 شب. یعنی واقعا ازش ممنونم امیرعلی، دم شما گرم، پرچمت بالاست مثل بقیه بچه‌ها، ولی واقعا چون اسم امیرعلی اینجا اومد حالا همه رو باید بگیم دیگه، آزاده، تینا، علی، امید دیگه، بچهای سوشال میدیا 5 صبح بلند میشن همشون، روزا، آنایتا، ایزدی دیگه، همه رو باید بگم دیگه. همه رو باید بگم دیگه. کی دیگه همه بچه‌ها هستن، پیرهادی هستش، استاد همدانی، علی همدانی خستگی ناپذیر، اونم نانستاپ. بله بچه‌های پشت دوربین، بله واقعا کسی نمیبینتشون، کسی نمیشنوتشون، البته یه چیزایی بعضی وقتا پشت خبر میبینن، اون یه چیزایی ولی واقعا خسته نباشن همشون. خیلی هم سپاسگزارم از شما که اینجوری قوت میدی به بچه‌ها، دم شما گرم. پیروز بهمون زنگ زد از آمریکا. ما یه پیروز میشناسیم تو آمریکا، اونم قبلا برامون میخوند. پیروز خودتی؟ نه عزیز من یه پیروز دیگه هستم. به خوشحالم از تماس پیروز جان. خواستم صحبت کنم با ایرانیایی که خارج کشور هستن. ما یه کاری از دستمون برمیاد که بکنیم، ولی یه کاری هست که نمیتونیم انجام بدیم، اونو مردم ایران دارن انجام میدن. ما تنها کاری که میتونیم الان انجام بدیم که خیلی مفید هست، این سپورت کردن من و توه. یعنی شما فکر کنید 3 تا ستارباکس نمیخورید در ماه، 3 بار، اونو بذارید کنار، پولشو بدید برای بازموندن من و تو. اونهایی که رؤسای کمپانی‌های بزرگ هستن، البته اسمش نمیخوام ببرم، ولی بعضی هستن که انسان‌ها رو این ور اون ور میبرن با ماشین‌ها، فقط اونجوری بگم. شما میتونید ادورتایز کنید تو من و تو، مقداری به اینا کمک کنید. این تلویزیون برای تلویزیون مردم ایرانه که اونجا دارن زجر میکشن، دارن زندگیشون سخته و تنها راهی که میتونن یه مقدار خودشون خالی کنن و یه مقدار اینفورمیشن بگیرن و اینفورمیشن بدن، این من و توست. شاهزاده گفتن که بیایید این من و تو رو سپورت کنید، نگفتن؟ بله گفتن، و گفتن تنها تلویزیونی هست که به هیچ جا کانکشن نداره، فقط خودشه. اگه شما پشتیبانی شاهزاده هستید، بیایید کمک کنید. 3 تا ستارباکس در ماه نخورید. مردم ایران که غذا ندارن بخورن، یک میوه جلو خانواده‌اش نمیتونن بذارن، شما بیاد از 3 تا ستارباکس در ماه بگذارید. فقط همینو می‌خواستم بگم. از همتون ممنونم. پیروز خیلی سپاسگزارم ازت و ممنونم که اینجوری به قضیه نگاه می‌کنی، اما خب واقعا ما هم توقعی از کسی نداریم دیگه. یعنی واقعا این چیزی نیست که من ایمیل گرفتم، باورتون میشه که از یه خانواده‌ای، یه کسی که از طرف خانواده به من مسیج زد تو اینستاگرام که گفت ما یه عده‌ایم تو آمریکا و مثلا چه 20 تا خانواده این 20 تا چیزیم که جوین کردیم، ولی واقعا دیگه بعد از بفرمایید شما برنامه‌ای ندارین و دونه داریم کنسل میکنیم و حیف، ولی امیدوارم که دوباره برنامه‌تون برگرده. چقدر عجیب. خب ولی اونجوری فکر میکنن، ولی واقعا میگم اگه کسی برای اون دلیل داره میده، خب باید کنسل کنین، چون ما اون برنامه رو نداریم. بله. و با افتخارم نداریم. تو زمانش نیست. الان زمانش نیست. من نمیتونم درست کنم. یعنی الان شما به من 1.5 میلیون هم الان دوباره ماهی داشته باشیم، من شاید نره درست نمیکنم. اصلا گفتی تو خودت میتونی بری جلو دوربین دوباره شعر بخونی، بررسی برنامه اجرا کنی؟ گفتم الان نه، واقعا نمیتونی. منم نمیتونم. خیلی از برنامه رو، یعنی بعضی وقتا میذارم میگم برنامه‌تون برنامه درست کنید، با خودم واقعا فکر میکنم چه برنامه‌ای. ما بفرمایید شما که درست کردیم، هنوز پولی که خرج کردیم برای بفرمایید شامو در نیاورده بفرمایید شام تو یوتیوب از اون تبلیغاش. و اون فکر کنم بفرمایید شام بود که با معروف ترین شخصیت‌های تو لس آنجلس ما درست کردیم. بله. و خیلی‌ها که با ما رو اون برنامه همکاری کردن
دستمزد نگرفتن. بله. فقط خواستن کمک کنن به برگشت من و تو. بله. و واقعا همه همکاری کردن که اون درست بشه. دوست عزیزمون راجع به تبلیغ دهنده ها گفت، اتفاقا این خیلی مهمه. ما واقعا یه حامی داشتیم توی کسی که تبلیغ میده، خانم طباطبایی، مهران طباطبایی، که این همه سال کنار ما وایسادن، ما رو سپورت کردن همیشه، ولی کسی دیگه نبوده. و اگه من قیمت تبلیغ رو به شما بگم، شما ممکنه بخندی که اصلا واقعا ارزش داره این تبلیغ. یعنی این پول تلویزیون برای تبلیغ تو تلویزیونه که حالا این همه بیننده داره در ایران، در اروپا، ولی خب نیستن، نمیان. یه سری نمیان به خاطر اینکه ما سیاسی هستیم. بله. یه سری میگن خب ما که بیننده‌هامون تو مشتریامون تو آمریکان یا تو اروپان، خب اینا بیشتر بیننده‌هاشون در داخل ایرانن. ولی خب شاید همینجور اگه میتونستن با ما همکاری کنن، هم خودشون نشون میدادن که دارن سپورت میکنن و شاید بتونن یه مقدار بابت اون پولشون از بیزنس بگیرن، از تو تبلیغی که دارن میکنن. ولی خب متاسفانه نیست. در صورت کاری هم نیست که ما بتونیم، ما نمیتونیم به زور به مردم بگیم. ولی واقعا به من بگین چند تا تلویزیون بوده که تونسته 2 نفر رو به هم این تاچ بذاره از طریق تلفن، که یکی بتونه صندلی چرخدار برقیش رو. ای وای آریا. میدونی چند تا بوده. بهنام عزیز صندلیش رو نگاه کنن. چند تا بیزنس، چند تا تلویزیون ایرانی بوده که اومده صدای بیزنس‌های کوچیک ایرانی شده و از ایران آدم‌ها رو آورده که بیزنس اونا رو مجانی تبلیغ بکنه. حمایت کنیم. چند تا تلویزیون داره. نداشتیم. نبوده. خب کیه که این پلتفرم رو گذاشته و چرا ما داریم میکنیم؟ آیا کسی به ما میگه برین الان تبلیغ مثلا این خانم که کاموا درست میکنه و چیز درست میکنه، خودمون بچه‌ها خودشون دارن میکنن، چون احساس میکنن اون کشورشونه، اون مردمشونن و این وظیفه ماست که بتونیم کمک کنیم. و ما به این باوری هم رسیدیم که تا وقتی این چراغ این دوربین روشنه، تا وقتی چراغ من و تو روشنه، یه کاری برای کسی انجام بدیم دست کم. بله. من فکر می‌کنم فرق کار ما با بقیه مشخصه. بقیه ممکنه صدای اسم ایرانی بودنشون رو بیان هی بگن، ولی واقعیت اینه که عملکردشون، کجا وایسادنشونه، رنگ عوض کردنشونه. و همینی که ببینید تا 3 سال پیش، 4 سال پیش، 5 سال پیش کجا بودن، چی کار میکردن، چی میگفتن، حالا الان چی میگن، کجا میرن. و اینا رو مردم باید سبک سنگین کنن و خودشون انتخاب کنن دیگه که دیگه به اندازه کافی ما گفتیم. حالا دیگه خودشون میدونن که چیکار میخوام. بسیار عالی. بسیار عالی. آقا بین منچستر و برمنگام یکی رو انتخاب مثل که ایران به کل ایران فعلا دیگه نمیاد. نه. بعد عوض کنیم شماره تلفن رو. بریم برمنگام. هر جا دوست داری. برمنگام. با حسین صحبت میکنیم از بچهای کامیونیتی اون هستش. حسین جان درود به تو. گفتنیات رو میشنوید. سلام امین جان، خسته نباشید. سلام میکنم خدمت جناب عباسی بزرگ. درود بر شما. شما لطفا زنده باشید. من یکی از کامیونیتی ها هستم. یک دوانی که نظری داشتم در رابطه با این مشکلات که بشه حل کرد. نظر من این بود که اگر که صلاح بودنید، اول وقت من آزاده میتونم در خدمتتون باشم. دومنده ای که جایی رو تهیه کنیم در نزدیکی خودتون، اونجا که بعد از خواننده دعوت کنیم، به اصطلاح ایرانی ها رو جمع کنیم، دعوت کنیم با یه هزینه کمی به اصطلاح ورودی که مجلس را بندازیم که ایرانی ها بتونن جذب بشن، یعنی بیاریمشون. مثل ایونت های مثل کنسرت مثلا یا یه بند. حالا ما یه جور خانوادگی منظور من. بله. یه جور خانوادگی بزرگ که بتونیم همش برنامه پیاد کنیم که اون گوش کنارش بشه، به اصطلاح از اونجا تامین که. خب اینم یه راهیه، چون خیلی سالهای پیش حتی تلویزیونایی که سیاسی نبودن، البته تلویزیون سیاسی هم این کارو میکردن، برنامه میذاشتن، کنسرت میذاشتن. تلتان میگفتن بهش؟ نه کنسرت میذاشتن. آره دیگه، یعنی از
یه ساید بیزنس بود دیگه که میتونست کمک کنه به سرپا بودن شبکه. همه این کارا رو میشه کرد، ولی واقعیت اینه که ما کارمون تلویزیونه. بله، برنامه گذار نیست. ولی اگه بیایم برنامه بذاریم، میدونم بعد از هر جا سعی کنیم پول در بیاریم یه جوری، ولی خب کار با واقعا اون نیستش. ولی خب شما خودت خیلی وقتا گفتی بیایم من و تو ایونتس. بله، من یه ایده دادم، گفتم آقا بیا من و تو ایونتس بذاریم. تو ایده زیاد میدی. اوکی، گوش بده آقا. آره، از غذایش گرفته تا کنسرتیش. با خانم سوزان صحبت کنیم، از نیوزیلند بهمون زنگ زدن. خانم سوزان درود به شما، رو خط برنامه هستین. درود امید جان. آقای عباسی درود بر شما. درود بر شما. جاوید شاه، جاوید رضا شاه دوم. امید جان، من حقیقتا اگر اجازه بدید یه 2 تا نقد به شما بکنم به عنوان ممبر من و تو. چشم. آقا با شما کار دارم. شما بله، شما وقتی که من ممبر من و تو هستم ممکنه که بعضی وقتا یه توقعاتی از این شبکه داشته باشم. مثلا آقای همدانی یه نفر دعوت میکنه به عنوان که بخواد باش مصاحبه کنه، بعد در رابطه با خانواده آقای پهلوی یک سری چیزای خیلی نامربوط گفته میشه که آقای همدانی متاسفانه به ایشون جوابی نمیده. این یک. دومین ایراد من یا نقد من اینه که تقریبا 10 دقیقه پیش یه نفر از ایران تماس گرفت و خیلی راحت گفتش که چرا رضا شاه دوم، ایشون گفتم شاهزاده رادیو نداره، شبکه نداره، تلویزیون نداره، ولی شما با وجود اینکه جواب اینو میدونستید آقای عباسی هیچی نگفتید و خیلی راحت از این مسئله گذر کردید. من میخوام ببینم چرا این کار کردید شما. بله، پس نقدتون همین الان تو این برنامه ایجاد شده براتون؟ نه ببخشید، بله دیگه، من دارم برنامه‌تون رو نگاه میکنم امید جان. بسیار عالی، بسیار عالی. من یادم نمیاد. و یه خانومی تماس گرفتن، هم راجع به کیو آر کد پرسیدن. یه آقایی هم گفتن که مگه شاهزاده بود از ایران تماس گرفت. بله. یه آقایی هم گفتن که مگه شاهزاده نمیگن باید رسانه داشته باشیم. خب این همه آدم متمول هستن که شاهزاده رو دارن حمایت میکنن. چرا نمیان من دارم تو چرا نمیان این شبکه رو حمایت کنن؟ من بعد چی میگفتم؟ ببخشید خانم، متوجه نشدم. چه انتظاری از جوابشو میدونستید باید جوابشو میدادید، نه اینکه گذر بکنید از این سوال. نه چه جوابش چیو میدونیم ما؟ جوابش نمیدونید که چرا شاهزاده یه رسانه نداره. خب شاهزاده رسانه به نظر من، شما فکر میکنید رسانه ما حامی شاهزاده نبوده این چند سال؟ من اصلا این حرفو به شما نزدم. نه خب من نمیدونم شما چی گفتم. شما از این که شاهزاده رسانه نداره شخصا. خب نداره شاهزاده شخصا رسانه پادشاهی خواهان. نه شاهزاده شخصا رسانه ندارن تا جایی که من میدونم. ولی خب نداره دیگه، شما اصلا جواب ایشون ندادید. ایشون هر چی دلش خواست گفت و رفت. چیزی نگفتن که شما بهشون خانم، ایشون گفتن که شاهزاده این همه دوست متمول دارن، هوادار متمول دارن. چرا اونها منو تو رو حمایت نمیکنن؟ خب ما الان چی باید بگیم؟ بله. خب من بگم شما جواب این سوالو نمیدونید؟ نه شما اگه میدونید به ما خانم، شما اگه میدونید شما بگین چه جواب. من اگه میدونستم که الان به شما زنگ نمی‌زدم. نه شما اون جوابی که فکر میکنین ما بعد میدادیم بگین لطفا. شما با سوال من لطفا با سوال جواب ندید آقای عباسی. این سوال خانم سوزان، آیا شما خب بفهم آقای عباسی، آیا شما جواب این سوال رو میدونستین که جوابش ندادید یا اینکه جوابش رو نمیدونستین و سکوت کردید؟ من واقعا ببینید این اصلا پرسشی نبوده کسی بخواد پاسخ بده. این آقا اومدن گفتن شاهزاده این همه دوستای متمول و سرمایه‌دار دارن، چرا اونها نمیان منو تو رو حمایت کنن؟ ایشون یه پرسشی رو مطرح کردن. خب ما چرا نه خب وایسین چرا نمیان حمایت کنن؟ من نمیدونم چرا نمیان حمایت. یعنی شما انتظار دارید ما از طرف دوستان شاهزاده پاسخ بدیم؟ نه شما از طرف شاهزاده‌ای که میشناسید و مدت‌هاست داره با شما کار میکنه. بله شاهزاده بارها گفتن شبکه من و تو رو حمایت کنید، من و تو شبکه مستقلیه و دوستان. بله خب همینو بهش میگفتی. خب اینکه به خاطر اینکه الان برای اون سواله که چرا شاهزاده فکر میکنن شاهزاده سر گنج قارون اجازه بدید خانم. نه ایشون نگفتن که خود شاهزاده که بعد بیان کمک کنن. گفتن چرا کسایی که شاهزاده میشناسن
نیومدن کمک کنن. اونو شنیدم. بعد آقای عباسی خب حالا من از شما میپرسم خانم عزیز، چرا ایرانیای خیلی پولداری که در کالیفرنیا هستن و حامی پادشاهی خواه هستن کمک نکردن به شبکه؟ من شما میپرسم. آقای عباسی منم مثل شما. خب پس من نمیدونم، شما هم نمیدونی، اون آقام نمیدونه، شاهزاده هم نمیدونه. شما میدونی؟ همه سعی خودشونو کردن که کمک کنن. اگرم نکردن دیگه آدم طلبکار که نیست که. من نمیتونم بگم چرا نمیان بدن، خب نخواستم بدن برای هر دلیلی، به من چه؟ مردم معمولیش هم نیومدن بدن. خب دیگه اون دیگه چیزی نداره. من نمیدونم من چی. من نمیدونم واقعا چی انتظار داشتید ما بگیم. خب شما دو تا سوال کردین. سوال اولتون چی بود؟ سوال اولم این بود که چرا وقتی که میخوان اسم بیارم که کی آورده بود و چی گفته بود. ببینید وقتی من ببینید اینجا اجازه بدین، اینجا ما تلویزیون مجاهدین خلق که نیستیم که، ما کالت که نیستیم که. اگر یک کسی اینجا مهمون باشه و بیاد و توی هر برنامه بیاد و تیک پارت بکنه توی اون برنامه، من نمیتونم اونو سانسور کنم بگم تو حق نداری این حرفو بزنی تا موقعی که حرف رود یا حرف زشت زننده نزنه. ولی اگه داره نظر خودشو میگه، تا نظر خودشو داره میگه، ممکنه من با نظر خودش هم عقیده اصلا نباشم و مشخصه تو این تلویزیون کی نظر شخصی من چیه. ولی من هیچ موقع اجازه نمیدم که بخوام از کسی که تلفن این مصاحبه رو داره میکنه قطع بکنه به خاطر اینکه یکی اومده نظر خودشو راجع به خاندان پهلوی گفته، تا موقعی که حرف زننده یا زشتی نزنه. خب اگر که یه طرف داره حرفی میزنه که شنوندگان شما، منی که ممبر شما هستم، دارم گوش میدم و متوجه میشم مهمان شما داره توهین میکنه، آیا آقای همدانی حرف زشتی داشتن میزدن؟ شما یه جوری جواب حرف زشتی داشتن میزدن؟ حرف زننده ای زدن؟ یا داشتن حرفی میزدن که شاید من یا شما دوست نداشته باشیم ولی دارن یه نظر خودشونو میدن؟ اجازه هست من بگم یا اینکه نه اجازه ندارم بگم؟ شما اجازه دارین بدین، مشخصه. اون روزی که آقای مجتبی واحدی رو شما دعوت گرفتید به برنامه‌تون و داشتن صحبت میکردن و ایشون گفتن که بهتره که یاسمین پهلوی باشه نه یاسمین اعتمادی. این حرف به نظر شما زشت نیست؟ به نظر من حرف توهین‌آمیزی نیستش. بعدم آقای واحدی مسئول گفتهای خودشون هستن خانم. ما که نمیتونیم کسی رو اصلاح بکنیم یا ویرایش کنیم گفتارشون رو. اصلا اصل آزادی بیان شما انتظار داشتین که چه برخوردی بشه؟ به هر حال خیلی مؤدبانه آقای همدانی میتونست جوابشو بده به نظر من. خب اون دست خود خانم سوزان کسی هستش که داره اون چیز انجام میده. اجازه بدید من از شما جدا بشم. تماسای تهران داره واسه، فقط اگه شما اجازه بدید من کوچولو یه چیزی بگم و اونم اینه که اگر کسی به این شبکه کمک میکنه یا نمیکنه ما جویای علت نمیشیم. یک میل و یک تصمیم کاملا شخصی است. اگر آدم‌های متمولی هستن، ایرانیای به شدت پولداری هستن که $1,000,000 پول خوردشون حساب میشه و تصمیم گرفتن کمک نکنن، ما جویای علت نمیشیم خانم. احترام میذاریم به تصمیمشون. و این پرسشی که شما پرسیدید رو فکر کنم از اون دوستان باید بپرسید نه از ما. ما جای کسی نمیتونیم پاسخگو باشیم. این به نظر من دقیقاً همون طرز برخورد و فکریه که میگه هیچ کس ببین ما باید یاد بگیریم که بتونیم از همه رو نقد بکنیم و گوش کنیم نقد همه رو. بله. تا موقعی که توهین آمیز نباشه، نقد باشه. من نه طرفداری میکنم از آقای واحدی، نه دشمنی دارم، نه کاندم میکنم. ولی اینی که نه حق نداری نقد بکنی یعنی چی؟ بیاین منم نقد کنین، شما رو هم نقد کنن. بله باید بیان نقد کنن. بله. همه شاهزاده هم نقد کنن، همه رو نقد کنن. یعنی چی که کسی رو نتونه نقد بکنه؟ مگه من تو جمهوری اسلامی هم که برگردم بگم نه اصلا از آقا حرفی نزنید؟ بس این همه سال در خارج هم داریم زندگی میکنیم، همه باز میخوایم بگیم نه سانسور کنین، حرف نزنین، این هر اجازه نداره اینو بگی، این اجازه. یعنی چی اجازه نداره حرف بزن؟ بذارید مردم خودشون اونو جاج میکنن، خودشون میرن زیرش مینویسن، خودشون اون آدمو آنفالو میکنن، خودشون اون آدمو دیگه نمیخوان گوش بکنن. بله.
و من اون صحبت‌های آقای واحدی رو چون علاقه دارم به گفته‌های ایشون و من اکچولی اون رو نشنیده بودم. من ذهنم دارم و اصلا یه همچین حرفی نبود. من اصلا این حرف اولین باره که شنیدم و خود مصاحبه رو گوش نکردم. ولی هر چی که باشه تا موقعی که حرف توهین‌آمیز نباشه. حالا من پاشم وای میستم، هر کیم از دست من دل خوره آمساری، ولی پاش وای میستم. بریم تهران با حبیب صحبت کنیم. حبیب جان درود به تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما. به روی ماهت رفیق، شبت آروم. درود بر شما. مرسی، سلام میکنم به شما و به روی ماهت. کیوان عزیز. شب شما بخیر باشه. من از شما تشکر میکنم، از دوست خودمون آقای کیوان تشکر میکنم که هستین و این برنامه رو تولید میکنیم، ما میبینیم و من خیلی چیزا از شما یاد گرفتم. امیدوارم که باشین. من فقط زنگ زدم از تک تک شما تشکر کنم، از همکارای شما، از خود شما که باز من خودم متولد 42 هم، من 15 سالم بوده انقلاب شده ولی که الان 47 ساله حال بدی دارم و امیدوارم که بتونم با کمک شما ها و با کمک شاهزاده حال خوبی رو در این سالهای آخر عمرم پیدا کنم و بتونم زندگی خوبی داشته باشم. چرا سالهای آخر عمر حبیب؟ خب نه، حالا منظور که 62 سالمه، در صورت حالا اگر عمری داشته باشم شاید 20 سال دیگه حتی اکثر زندگی کنم، ولی که دوست دارم 20 سال رو با عشق زندگی کنم. بله هممون اینو دوست داریم. خیلی ازت متشکرم حبیب جان. به خاطر تماست با حامد صحبت میکنیم از تهران. حامد درود بر تو، رو خط برنامه هستی، شبت آروم. سلام، وقتتون بخیر، خسته نباشی. به روی ماهت رفیق، شما هم. درود بر شما. امید جان شمایی؟ بله با اجازهتون در کنار کیوان عباسی عزیز. بله من یه سوالی داشتم. این خانم الان تماس گرفتن. بله. و صحبت کردن. من یه سوالی برام پیش اومد. واقعا حرف ایشون درست بود. اگر مثلا شبکه من تو می‌خواست ادامه حیات بده، چرا آقای پهلوی هیچ حمایتی از این شبکه نکردن؟ آقای پهلوی تا اونجایی که میتونستن حمایت کردن و رسما اعلام کردن که هوادارانشون هوای شبکه من و تو هم داشته باشن. دوست عزیز، شما مصاحبه منو قبل از این که ما اصلا بیایم رو آنتن که با کس رو انجام دادم که الان تو روی یوتیوب هم هست و اون اوایل که شروع کردیم، شما مصاحبه رو دیدین؟ نه متاسفانه خب مشکل از همینه دیگه، چون ما همه اینا رو توضیح دادیم که چقدر ما ایرانیای مختلف رو دیدیم، چقدر باهاشون صحبت کردیم، مشکلایی که چرا ایرانیایی که وضعشون خوبه در آمریکا هستن احساس میکنن که نمیخوان کمک کنن، در چالنجاشون چیه، همه اینا رو توضیح دادیم. و بعد وسط کار یه همچین چیزی میشه و یه خانمی میان از نیوزیلند یه چیزی میگن که اصلا نه درسته، نه اولش درسته نه آخرش درسته. ببینید من نمیتونم طلبکار باشم که چرا ایرانیای پولدار نمیان پول بدن. من نمیتونم. این سوالیه که درسته این حرف شما کاملا درسته، ولی اینکه من میگم که ایشون با توجه به حالا داراییایی که دارن و نه آخه ایشون نه، ببین اینم درست نیست. ببین اینم درست نیست که ما مثلا شخص خاصی نمیخوام حمایت کنم. نه میدونم، منم نمیخوام. نه از آقای پهلوی، از هیچ کس. ولی که برای خودم به عنوان یه بیننده یک شبکه خارجی من و تو اینا برام سواله که چرا ایشون یه حمایت مالی از این شبکه نکرد که این شبکه قطع بشه، یا به خاطر این شبکه به خاطر مسائل مالی نتونست ادامه حیات بده. خب این برای همه بیننده‌ها جای سوال دیگه. ایشون یه سری طرفدارا داره و این طرفدارا اینجا این سوال و این توی ذهنشون هست. درسته. خب حرف شما کاملا درسته. خب من اینو میتونم از 8 میلیون ایرانی هم که در بیرون هستن که حامی، حالا در صورت من نمیگم همه طرفدار این تلویزیون میتونن باشن، ولی درصد 1% بگین شما از این 8 میلیون چه میدونم 1%شون حامی این داستان باشن، خب چرا اونا نمیان جلو پول بدن؟ جای سواله. خب اون ببینید آقای پهلوی خودش به عنوان یک شخصی نمیشه به شما ایشونو با ثروتمندان یا افراد متقبلی که دارن توی اروپا و آمریکا زندگی میکنن مقایسه بکنید. ایشون به عنوان فردی که بالاخره
اون کسایی که طرفدار ایشون هستن و این شبکه رو دنبال میکنن و به عنوان رسانه من و تو معرفی شده و ایشون رو چند بار دعوت کرده و اومده، این انتظار رو دارن ولی این انجام نشده. من فقط برای خودم و اون افرادی که بیننده شبکه شما هستن این برام جای سوال بود که یه جواب از شما بگم. بله خب من جوابی که میتونم به شما بدم و یکی این بود که شما برنامه‌ای که من مصاحبه‌ای که کردم و خواهش می‌کنم حتما نگاه کنین چون خیلی جواباش اون تو هست و من دوباره نمیخوام اینجا راجعش صحبت کنم. دوم از همه اینی که من شخصا انتظاری از هیچ کسی ندارم و میتونم برای اینو بگم که شاهزاده تمام تلاش خودشو برای این شبکه انجام داده کرده که بتونه به ما کمک کنه از راههای مختلف. من انتظاری بیشتری از ایشون یا از کسی دیگه ای ندارم. این دیگه بستگی به خود مردم داره که از مردم من چیز ندارم. یعنی من الان اومدم فقط دارم اینو میگم که فردا اگر ما گفتیم خداحافظ خیلی ممنون یا نگه چی شد چرا زودتر نگفتیم؟ ما نمیدونستیم اگه بودیم الان میومدیم جمع میشدیم کمک میکردیم فلان میکردیم بیسار میکردیم دبل میدادیم چیپور میدادیم. الان فقط این فرمالیتیه که آقا این واقعیت داره و چون ما یه 3 ماه شد 6 ماه و همش هم هر روز نیومدیم بگیم، نه اینکه به خاطر اینکه همه چی اوکیه ولی خب به خاطر ملاحظاتی که میکردیم ببینید الان داریم اینو میگیم. هیچ طلبکارم از کسی نیستیم. دم هم گرد که تا الان هم تا این 6 ماه هم به ما کمک کردن، حامی ما بودن و ما رو تا اینجا آوردن و دیگه از این به بعدم اگه نتونن بیارن نیاوردن و هیچ دلخوری ما از هیچ کسی. این اگه فکر میکنین این صحبتایی که میشه زنگ میزنین مثلا بخواین اختلاف بندازین که چرا این مثلا نداده چرا اون نمیده یه چیزی حتما از اینا این چیز نیست. من هیچ کسی هیچ کدوم اون انتظار نداریم. همه فکر میکنم تا جایی که میتونستن انجام دادن. اونایی هم که ندادن من سعی کردم توضیح بدم که چرا من فکر میکنم این اتفاق نیفتاده. بله. و هیچ دلخوری هم از کسی ندارم. نه طلب هم از کسی نداریم. نه سرمون هم همه بالاست. بله. تا جایی که تونستیم تا اینجا آوردیم. از اینجا به بعدش هم ببینیم چی میشه. بله. با سعید صحبت کنیم از شهریار بهمون زنگ زده. سعید درود به تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما. بریم ما سعید جان. درود بر شما. سلامت باشید. درود بر شما. عزیزم من دارم موضوع شما که این ادعایی که دارن زنگ میزنن طلبکارانه صحبت میکنن من خیلی ازشون شاکیم به نوبه خودم. این همه زحمتی که شما دارین میکشین اصلا قابل قبول نیستش. همچین انگار دارن بازپرسی میکنن. نمیدونم شاهزاده چرا اینجوری داره عمل میکنه، شاهزاده چرا اونجوری عمل میکنه. مردم خارج از کشور، اول اینکه مردم خارج از کشور ما خیلی ممنون اونایی که دارن کمک میکنن و ببخشید الان حداقل 10 تا از فامیلای ما الان خارج از کشورن. اینا الان پولاشونو به دلار به یورو تبدیل کردن برمی‌دارن میان ایران که این بانک‌ها میذارن سودشون میگیره. یعنی غیر مستقیم ما هم میایم اینا وام میگیریم از بانک‌ها داریم میکنیم تو جیب این آقایونی که دارن خارج از کشور دارن پول میفرستن. منتی ندارن، وظیفه‌شون باید انجام بدن. این یه مطلب. تو با شما دارین سعی کوشش خودتون رو میکنین، هیچ وظیفه‌ای هم ندارین. این صدا سیمایی که الان شما دارین میبینین اینجا قرض آب و برق و نمیدونم تلفن و هزار جو قرض دیگه ما داریم از ما دارن پول میگیرن، هیچ امکاناتی هیچ تسهیلاتی نمیدن. پس خواهش میکنم طلبکارانه کسی زنگ نزنه. ما شما این بدهکاریم ما بس شما خیلی ممنونیم که دارین اینجوری با مردم دارین رفتار میکنین و منت هم میذارین. واقعا دارین زحمت میکشین. همین که 4 تا آدم سالم خوب خوشتیپ با ادب با نزاکت دارن میبینن خودشون باید کلشون میزنن رو هوا. دم شما باید بیام والا حتما باید بیان، حتما باید تلویزیون ایرانی چه 50,000 تا کارمند داره بیان دونه دونه نگاه کنن قیافه‌هاشون یکی از یکی مایوس‌تر از یکی در به داغون‌تر، همه اخبارشون هم دروغ. پس اینا که خارج از کشورن وظیفه‌شون خواهش میکنن حداقل 50% دارن سود پول میدن بانک‌های ایران، بیان حداقل 1/10 این سود پولشون، نه آقا 1/100شو بعدن خرج این تلویزیون بکنن دیگه. عرضی ندارم. دمت گرم سعید عزیزم، سپاسگزارم. سلامت باشن. مرسی از تماست.
من پیش از اینکه تماس بعدی رو بگیریم فقط بگم امیرعلی الان بهم پیام دادش که اون مستند پیش درآمد رو که شما بهش اشاره کردین اولش با بله. بود پین شده توی کامیونیتی یوتیوب که بچه‌ها برای پیدا کردنش به دشواری بر نخورن. اگه خواستید ببینید بازبینی کنید، یک بخش بزرگی از پرسشی که در ذهنتون از اونجا توضیح داده شده امیرعلی گذاشته تو کامیونیتی، میتونید اونجا برید لذت ببرید. ولی شما یه چیزی متوجه شدی کسی که از خارج زنگ میزنن تو چه بازیایی هستن؟ نه تو چه بازی هستن؟ بله. این چیه داستانش؟ اون پشتش کیه؟ اون به اون چی گفت؟ این چی گفته؟ این با این این اسم اینو اینطوری گفته، این لقب این اینطوری گفته. به کسایی که از ایران زنگ میزنن دغدغه هاشون چیه؟ و کاملا انگار ما رو بهتر میفهمن. این کاملا مشکلی که ما داریم میبینیم که داستان دیگه. بله. الان سعید قشنگ هم نظر با خودمون بود، انگار که بچهای خودمون بود. حالا من نمیگم همه کار ما هم درسته و همه چی نگاهش به ماجرا که ما طلب نداریم از کسی. نگار به همون زنگ زد از اهواز. آقا نگار درود بر تو، رو خط برنامه هستی. با درود به شما آقا امید عزیز و آقا پیمان گل. من یک روز قبل از زنگ زدم به آقا علی و تینا جان، گفتم که آقای عباسی و شبکه من و تو چه بخواین چه نخواین توی کتاب تاریخ نوشته میشه. چرا؟ چون من نگار رو آگاه کرد درباره گذشته خودم، درباره اینکه چی بودم، آریامه چی کار برای ما کرد، چی کار نکرد و اینکه با شاهزاده من آشنا کرد. حقیقت یعنی واقعا با شاهزاده بیشتر من آشنا کرد. من فقط معذرت میخوام، خیلی ببخشید، من به عنوان مثلا فقط میدونستم شاهزاده است، فقط میدونستم که مثلا اسمش مثلا میگن چرا پسرش کار نمیکنه. بعد از من و تو تمام اینا من و تو برام تمام اینا رو من و تو برام آگاه کرد که شاهزاده داره چی کار میکنه، کجا داره میره، کدوم کشورها داره میره، من و تو داره این کارا رو انجام میده. خب من نمیتونم از یه اینستاگرام یا اینا رو انجام بدم. تمام من و تو، تمام شبکه همین شکوفایی رو برام گذاشت، همه اینا رو من و تو گذاشت. خب پس دوستان خواهش میکنم، شبکه من و تو فرق میکنه با اینترنشنالی که دیشب 2 مهمان آورده بود برای نشون دادن رفراندوم موسوی. خب آقای علی همدانی امروز یه گزارشی داد برای آقای موسوی. خب آقای موسوی رو قشنگ گذشتهش گفت به مردم و بعد با مهمانش داشت صحبت میکرد، ولی شبکه‌های دیگه کار نمیکنن، فقط میگن موسوی رفراندوم گذاشت. خب یعنی قشنگ دوستان خارج از کشور خواهش میکنم، تنها شبکه‌ای که ما میتونیم صحبت کنیم و میتونیم واقعیت ها رو بشنویم شبکه من توه. چه بخواین اصلا واقعا همینه. خب و اینکه خواهش میکنن نذارین صدای ما کسی صدای ما خاموش بشه. میدونی چی میگه؟ خاموش بشه. نمیدونم، یعنی واقعا جدی میگم آقا پیمان عزیز، اسمتون نوشته میشه، جدی میگم به خدا این کار میکنم، من خودم می‌نویسم کتاب رو و اینکه جدی بهتون میگم و خواهش میکنم دوستان عزیز، دوستان خارج از کشور خواهش میکنم نذارین صدای ما خاموش بشه. مرسی، لطف دارین. و جالبش اینه که همین این ریپورتی هم که چیز درست کرده علی امیدی، مثلا من اصلا رو هم خبر نداشت از این چیزی که خود بچه‌ها میان درست میکنن. حالا چرا اون ور یه جور دیگه درست میکنن و این ور یه جور دیگه؟ این بعد به اندازه کافی برای مردم نشون بده که کیا دارن کجاها کار میکنن، هدفشون چیه، کجا میخوان برن. شاید همون اتفاقی که میون رابطه ما با مردم افتاد که خیلی خودجوش و ارگانیک بود، خیلی طبیعی پیش اومد، این هم از همونجا داره میاد. شاید خیلی از شبکه‌های دیگه پیش از ما بودن، سالیان سال هم رو آنتن بودن، ولی این رابطه عاطفی رو که ما با مردم تونستیم برقرار کنیم هیچ کس نتونست. خب شما برقرار کردین دیگه. خب خودش شده، یعنی ما سیاست‌ها که بچه‌ها بیایم بریم دل مردم رو ببریم. که شما خودتونین دیگه، خودتون میایین، خودتون سوژه‌هاتون رو در میارین، خودتون میایین برنامه حرفا رو میزنین، چیزایی که فکر می‌کنین مهمه، با مردم دایرکتلی در تماسین. خب فرق میکنه با اینی که من بیام یه کاغذ بگم این از بالا اومده گفته اینو بخواد کار کنه.
میریم با مجید رضا روحی صحبت میکنیم، از تهران به همون زنگ زده. مجید رضا جانم درود به تو، رو خط برنامه هستی. مجید رضا بله قطع شد. میرم یه مجید رضا دیگه داریم از تهران، مجید رضا رهنورد از تهران. درود بر تو، رو خط برنامه ای. سلام، درود از شما. بروی ما رفیق، شب تاروم. شب شما بخیر. ضمن تشکر از شما، من یه چند تا مورد رو خدمتتون سریعا عرض کنم. یکی این که این شبکه شما الان تو تهران بیشتر روی یاست هست، پارازیته. نمیشد اینو یه کاری کنین که روی یاست بذارین؟ الان توی یوتلساته، خیلی اصلا ندارن ایران. این یه مطلب. قطع شد. بله. باز از ایران. خب بله، اینو قبلا هم چند بار راجع به صحبت کردیم دوست عزیز. ما رو همین یه دونه ماهواره‌اش موندیم. حالا بخوایم موو کنیم بریم یه ماهواره دیگه هم باشیم، اون باز هزینه میبره. امیدوار بودیم که تا الان ما به اون هدفمون رسیده بودیم از نظر درآمد، که هم میتونستیم ماهواره‌مون رو عوض کنیم، هم میتونستیم برنامه درست کنیم، هم میتونستیم تولید کنیم، هم میتونستیم بیشتر باشیم، این محیط رو عوض کنیم، کارهای بیشتری انجام بدیم، برنامه‌های متفاوت‌تری درست کنیم. ولی خب اینا همش احتیاج به یه شریک داره. شریک هم خود مردمن که بیان این چیزا بدن. شما آبونایی هم که به چه میدونم نتفلیکس و اپل تیوی و اینا مگه میدین؟ اگه اینا رو پول ندین خب اینا هم نمیتونن برنامه درست کنن، چون نمیتونن مجانی فیلم درست کنن. خب هم تماشا کنن. این هیچ وقت نمیشه. بعد دیگه چیز دیگه نگو. نه همین منظورش همین بود. ولی خب داریم تماس از ایران. یه چیزی هم که خیلی مهم بود، این کانکشن هایی که گفتی با مردم داریم. یکی که اسمش حتما باید بیارم اینجا، میدیاست. میدیا خودمون، میدیا مصور عزیز، میدیا مصور. واقعا که وقتی فاجعه هایی تو اتفاق میفته تو ایران، میبینی که خود اون فامیلا، اشخاص خودشون ریچارد میکنن، خودشون تماس میگیرن با میدیا و احساس میکنن میدیا رو میتونن تراستش کنن. بله. یکی از اعضای خانواده میدونن مدیا رو و بهش اعتماد میکنن. و این اجازه میده که میدیا بتونه بیاد داستان اونا رو برای مردم بازگو کنه. توی محیطی که توی ایران هیچ نوع خبرنگاری نیست. البته آقا اینم مدیا با کاری که کرده به دست آورد. خب بله آف کورس، اون طول میکشه. اول کسی نمیاد. شما نمیتونی اینو نه بخری، نمیتونی شماره حساب بانکی بگی که پول بدی به مردم. واسه این چیزی که تو تایم طول میکشه که به وجود بیاد و مدیا کسی که واقعا تونسته این کار رو انجام بده و هممون بهش. در گزارشات ویژه‌ای که ما درست می‌کردیم تو امید ای ام اون موقع پخش می‌کردیم، چقدر با این خانواده‌ها تنگاتنگ زندگی می‌کرد. میشستی در مجموعه خانه دوست کجاست، میشستی گوشه پا به پای خانواده‌ها گریه می‌کرد، زجه می‌زد، بعد بلند می‌شد اشکاشو پاک می‌کرد، میشد شروع می‌کرد. اصلا این چیز عجیب غریبی بود. بعد مرسی که نامش آوردی آقا، بهش اشاره کردی. آقای نام خانم فاطمه سپهری رو خودشون گذاشتن، از شهر توس، شهر فردوسی عزیزمون بهمون زنگ زدن. آقای سپهری درود به شما، رو خط برنامه هستین. امید جان از ادب و احترام از بنده قربان، شبتون آروم. شما و همچنین آقای عباسی عزیز درود بر شما. و واقعا سپاسگزارم آقای عباسی به خاطر این همه زحمتایی که واسه ما کشیدیم. واقعا شما به گردن تمام مردم ایران حق دارین. اواخر دهه 60، دهه 70، دهه 80، حتی دهه 90 اینا همه رو مطلع کردین با برنامه‌های خیلی خوبی که پخش کردین از شبکتون. من واقعا سپاسگزارم. یه خواهشی داشتم از ایرانیای خارج از کشور، حالا اونایی که کمک میکنن دستشون درد نکنه، وظیفه آقایشونه، خیلی لطف کردن به ما مردم ایران. ولی من یک خواهشی هم که داشتم، خواستم یک کمپین چیزی راه بیفته بین بلاگرای حالا مثلا در حد معروف تو این اینستاگرام هستن یا بین بازیگرای معروفی که هستن، همشون طرفدار پادشاهی خواه هستن یا خواننده هایی که هستن، یک کمپینی راه بیفته که مطلع بشن. بعضی وقتا شاید انقدر گرفتاری کاری و زندگی داشته باشن، مطلع مثلا خبر نداشته باشن یا شبکه مردم اصلا نگاه نکنن. این خواهش رو من داشتم. یک مورد دیگه که میخواستم بگم، من امروز با یک فرد داریم گوش میکنیم آقای سپهری. ببخشید، من امروز با یک فرد نظامی داشتم صحبت میکردم توی خیابون، از پرسنل نیروی انتظامی بودن
و گفتم آقا واقعا شما از این شرایط ناراحت نیستین؟ واقعا شما خودتون این شرایط رو درک نمی‌کنین؟ گفت آقا ما نه تنها من، خیلی درجهش هم درجه فکر می‌کنم یا سروان بود اگر اشتباه نکنم. قطع شد. قبل از اینکه باز بگیری به نظر من خیلی بازم اینم بگم چون میدیا رو گفتیم، یه کسی که اصلا یادمون نباید بره که تو این چند سال این کانکشن مردم و خانواده ها رو داشت، سالومه بود. سالومه، بله. یعنی کانکشنی که سالیتوک سالومه و برنامه‌اش سالیتوک تونست با مردم برقرار کنه توی 13-14 سال پشت سر هم دیگه. یعنی سالومه این برنامه رو هر چند تا خدا میدونه چند تا سری داشته، خودش خوب میدونه، ولی ازش بپرسید درست بهت میگه تا ثانیه‌اش هم حالا الان به میتونه یه مسیج بده. آره تا ثانیه‌اش هم بهت میتونه بگه. ولی خب واقعا اون اولین موقعی بود که ما رو برد تو خونه این بیننده هامون و تو اون مصاحبه اول من گفتم ما تو میدیدیم کیان که اونور دوربین نشستن دارن تماشا میکنن برنامه‌مون، کیان که دارن اون چجوری دارن برنامه‌های ما رو برای کی داریم برنامه و فکر می‌کنم اون خیلی به ما کمک کرد که ما بیننده هامون رو بشناسیم، چون دیگه یه طرفه نبودیم و این دو طرفه بود. باز بعد اون موقع خودت تو میدیدی که آقا این عکس‌ها رو ببین، این مادر است، پدر است، مادر بزرگه، گرندچایلد، فلان، عروس، داماده. واسه همین اینم به نظر من خیلی مهمه که یادمون نره که سالومه و سالیتوک و چقدر سخت. الان مثلا با سالومه صحبت می‌کردیم که خب الان سالیتوک موقع از موقع جنگ نبود، خب بخاطر اینکه یه حالت طنز کمدی اینا داره و الان واقعا بعد داریم فکر می‌کنیم که سالیتوک دوباره میتونه به اون شکل برگرده. آیا باز مثل اون برنامه‌های دیگه اصلا شاید اون شکلی برگرده، اصلا اون مود دیگه وجود داره؟ یعنی الان بازم دوباره همون داستان دوباره بیاد اون چیزا باشه، چون همه چی داره با هم دیگه عوض میشه. یا حتی شبکه نیم چقدر جا داشت برگرده تو این مدت با اتفاقا و رویدادهایی که اومده بود، اما خب هم فضاش هم هزینه‌اش جوری بود که نمیشد، ولی چقدر میتونست کارایی داشته باشه این روزا. درسته. بریم کرج آقا با امیر صحبت کنیم. امیر جان درود به تو، رو خط برنامه هستی. الو امیر جان خوبی برادر؟ فدات سلامت باشی. خدا نکنه. رو خط برنامه ای رفیق، صداتو میشنویم. درود بر شما. قربانت، خوب هستی؟ سپاسگزارم. سلامتی امید جان. در خدمت. آقا من با کیوان می‌خواستم صحبت کنم. دستشو می‌خواستم ببوسم. واقعا زحمت کشیده و قدردانشیم. من تو این 2 سال به فکرش بودم چون قلبا دوستش دارم. الان می‌خواستم من مبلغ واریز کنم ولی امکانش نبود از راه ایران. حالا نمیدونم من و تو رو من از طریق سایتتون در واقع ورود کردم ولی نتونستم مبلغی واریز کنم. ایرانی‌ها چه طریقی میتونم واریز کنم؟ شما دوست عزیز، واقعا ما هیچ کدوممون انتظار نداریم از شما که تو این شرایطی که دارین تو ایران زندگی میکنین کمک بکنین به ما. ما اینجا هستیم که صدای شما باشیم. تنها چیزی که به قولن the last thing که میخوایم، اون آخرین چیزی که میخوایم باری روشونه که شما احساس کنین که شما باید بیاین چه میدونم جور این تلویزیون رو بکشین. همینی که به ما زنگ میزنین و قدردانین، این یک دنیا برای ما ارزش داره. بله. باز راجع به این کانکشن داریم صحبت میکنیم. چی یادمون رفت بگیم؟ گزارشگر خوب من و تو که الان تحلیلگرامون هم هستن که این همه سال برای ما ویدیو فرستادن و واقعا به ما گفتن که تو اونجا چه خبر هست. آقا از تو یخچالشون با ما به اشتراک گذاشتن تا تو اتاقای خونه‌شون و سگاشون و بله همه چی. یعنی شادیاشون، غماشون، صفای مرغ گوش و خب یکی هم که واقعا خیلی روی این مسئله کار کرد فرشاد بود. بله. و هر شب اون تو برنامه خبر گزارشگر من رو اجرا می‌کرد و بچهای سوشال میدیا که اون خبرها رو همه رو پروسس می‌کردن و بعضی وقتا یه دورانی بود ما روزی 600 تا ویدیو می‌گرفتیم. بله. و اینا همه پروسس می‌شد و الان هم خب بچه‌ای مثل الهه که کارشون هست که همین واتساپ و تلگرام و اینا رو پروسس بکنن. در صورت میگم یه عده زیادی و این بعدیش همینه دیگه. یه اسم که میگی
یا همه رو بعد بگی یا کاش اون اسمو نمیگفتی، چون هر کی جا بندازید ازت دلخور میشه و من مطمئنم از اینجا که میرم بیرون مسیجا شروع میشه منو چرا نگفت و اینجوری نمیگن، ولی خب یکی بهت میگه که مثلا فلانی دلخور شد چرا اسمشو نگفتی، ولی واقعا من از اینجا پوزش میخوام اگه اسم کسی حکایت اون آقا است که رفت تو استادیوم با نفر اول دست داد و روبوسی کرد، تو رو دروسی دیگه کل استادیوم دست داد و روبوسی کرد. اونجوری میشه حکایت هم. ولی همه میدونن، همه دیدن، بچه‌ها زحمتاشون رو دیدن، برنامه‌هاشون رو دیدن، جلو دوربین بودناشون رو دیدن و اگه کسی از قلم افتاد پوزش میخوام. یکی از دوستامون از تهران زنگ زده، نام رها شیخی رو خودش گذاشت، یکی از عزیزانی که تو همین حادثه خمین به رگبار بستنش و جانش رو از دست داد. یه کودکی که از رهایی که اون کودکایی بود که تو اون خانواده. رها جان درود بر تو، خط برنامه هستی. درود بر شما امید عزیز، جناب عباسی عزیز، درود بر شما، وقت شما بخیر، شبتون بخیر باشه. مرسی. شب شما هم. من میخواستم چند تا پیشنهاد، چون آقای عباسی هم امشب حضور داشتن توی برنامه، میخواستم یه چند تا پیشنهاد سازنده برای شبکه بدم و خدمتتون عرض کنم. اینکه تماس‌ها از ایران به سختی برقرار میشه و خودتون هم دیگه تو این مدتی که تماس‌ها هموطنامون میخوان برقرار کنن به مشکل میخورن یا وسط صحبت‌هاشون قطع میشه. بله. این البته تکراری از هموطنامون قبلا هم این پیشنهاد رو دادیم، حالا چون آقای عباسی خودشون حضور دارن من خواستم به خودشون بگم اینو، تماس واتساپی رو همزمان با تماس تلفنی میتونید، یعنی اگر این تماس واتساپی یا تماس آنلاین رو بیارید و بذارید خیلی خوب میشه، چون تماس تلفنی هزینهش از ایران خیلی بالاست. من خودم هر بار که تماس میگیرم با شما 400-500 هزار تومان هزینه قرض موبایل میشه. و یه مورد دیگه هم که هست، حتی سیم کارت های دائمی همین موبایل یه سقفی تعیین شده که دلیل اصلی قطع شدن وسط مکالمه هم اینه که الان برای منم حتی اومد این آلارمش. یکی این بود، یکی هم این که زیرنویس داشته باشین، زیرنویس اخبار رو توی طول روز زیرنویس اخبار رو بذارید. وقتی ما حتی مستندات یا برنامه غیر زنده شما رو می‌بینیم این زیرنویس رو از یک کم این که QR کد همکاری ملی هم اگر توی شبکتون برای حمایت از همین کارزار ملی شما هم تو طول روز به صورت 24 ساعت، نمیدونم چرا نذاشید تا الان، اگه توضیح بدید ممنون میشم. بله مرسی، خیلی ممنونم راهی عزیز از تماست. از گیرنده گوش بدی. اولش چی بود؟ اولش این بود که چرا یک تماس اینترنتی نمیذارید و زیرنویس کردن اخبار. اونو بله دوستان، چند حتی اون موقع هم که اونجا بودیم صحبتش بود، یادم نمیاد چرا نه، یه چیزی یه دلیلی داشت، یک مشکل تکنیکال داشت، بعد یه هزینه افزوده بر هزینه‌های دیگه اون اضافه می‌کرد که ما الان شرایط پرداختشو نداشتیم. آره ولی واقعا یادم نمیاد. دومیش چی بود؟ زیرنویس کردن اخبار. هم باز برمیگرده به هزینه و منابع مالی. زیرنویسش خب واقعا ریسورس نداریم، اندازه کافی الان ریسورس نداریم که بتونیم بنویسیم. داستان QR کد فکر می‌کنم هم شما هم تینا توضیح دادید. بله بله. به یه تصمیمی بود که ما با خود تیم شاهزاده گرفتیم که این بهتره که از کانال دیگه پخش بشه تا کانال من و تو، و فکر می‌کنم یه چیزی راجبش گفتن دیگه نداره، چون فکر می‌کنم همه چی رو راجبش گفتیم. بله. با هماهنگی با تیم شاهزاده این تصمیم گرفته شد و خود شاهزاده هم در جریانش هستن و بله 100%. پدرام از تهران رو خط برنامه است. پدرام جان درود به تو، گفتنیات رو میشنویم. درود به شما امید جان. بروی ماهت پدرام. بخیر آقای عباسی عزیز. درود به شما. من تماس گرفتم امشب، حالا یکی این که از آقای عباسی تشکر ویژه‌ای داشته باشم که واقعا ازشون سپاسگزارم، از ایشون و تمام اعضای تیم من و تو. حالا آقای عباسی که از اصلا پرسنل همکارا اسم می‌بردن، امید که خودش اینجاست، واقعا فکر کنم یکی از کسایی که هیچ وقت نباید اسمش قلم من آخه همیشه جلو چشم یه سری بچه‌ها هستن که نامشون باید بیشتر برده بشه و دیگه من هستم خودم دیگه. حضرت بشم. قربونت برم. لطف داری. هر نوع برنامه، طنز، جدی، سیاسی و هر چیز تبحر و توانایی تو ما همیشه دیدیم. چوبکاری می‌کنی. سپاسگزارم. زنده باشید.
عرضم بزرگ که من امشب وقتی آیا عباسی رو که کنارش اومدم واقعا تن و بدنم لرزید. چرا رفیق؟ چون منو یاد اون زمانی انداخت که تو آخرین برنامه‌های امیدیم آیا عباسی اومد. یه جور تماسش پرید. فکر کرد یاد اون خداحافظی تلخ اون شب افتاد که شما مهمون بودی و امیدوارم دیگه اتفاق نیفته. جونم حالا الان دیگه همه اسم همه رو گفتم، بعد بقیه هم بگم. برو آقا، تازه موتورت روشن شده دیگه واقعا دیگه یه چیزی که خیلی مهمه راجع به این مستندایی که بچه‌ها حرف میزنن. بله. و این مستندا خب تو طول این سالها خیلی با ما همکاری کردن توی مستندا، از آرش آشتیانی گرفته که از روزهای اول و بختیار اینا بود و تا این اخیراً واقعا تا این چند سال اخیر که علی حمید واقعا با مستندایی که درست کرد، با فکرایی که داشت، با ایدیایی که داشت، در کنار بچهای دیگه مثل امین عالی، امین کسرا احمدی، کسرای عزیز که روی بعضی از اینا با هم دیگه با علی حمید کار کردن و یه سری چیزای ماندگار رو واقعا درست کردن که برای همیشه اینا میمونه اثرا. بچه‌ای که اینو تدوین میکردن، میگم خیلی زیاد آدمای بچه‌های مختلف بودن که این پازل و این شکل و این تصویر رو درست کردن. تینا رو یادمون نره که هم خب تو مستندا، هم تو اتاق خبر امروز، هم توی برنامه‌های سوشال میدیا یا برنامه‌های دیگه، اون برنامه‌های برنامه‌های زنان، بله توی اون بود، توی اون ساعت پرسش که تو دوران کرونا یکی از کارنامه بود. در اصل بچه‌های زیادی بودن که واقعا زحمت کشیدن که ما رو امروز بیارن اینجا. از آرزو گرفته که اصلا توی حوزه دیگه‌ای بود با برنامه‌های کمدی و این چیزاش که رول‌های مختلف بازی می‌کرد. و شیدا یک از کسایی که من رشدش رو توی این کانال خیلی راحت دیدم، از توی منتو پلاس و بعد توی برنامه سمتنا. در اصل میگم بچه‌ها زیادن و I feel bad که یادم بره کسی رو. تا اونجایی که تو ذهنم هست نام همه رو بردین آقا. آزاده رو که بله قرار بود بیاد توی این برنامه. حتی پودر هم براش خریدیم ولی قرار بود که حالا یه روزی میاد توی برنامه که امیدوارم باشه. ما یه همکار داریم پشت صحنه با کیوان، داریم خودمون رو این ور اون ور میزنیم بیاریم جلو. امیدوارم موفق بشیم. بچه دعا کنید برامون. تو اومده تو گوشم میگه تلفنتو جواب بده. آقای فاطمه سپهری از گیلان رو خط برنامه هستن. آقای سپهری درود به شما. سلام عرض کردم. بروی ماهتون باشید. شبتون آروم. از مرسی و همچنین درود میفرستم خدمت آقای عباسی. درود بر شما. عرض کنم خدمتتون که من بار سومه که الان دارم تماس میگیرم و موفق نشدم. ولی الان موفق شدید. آره. عرض کنم خلاصه میکنم قبل از اینکه قطع بشه تماسم دو مورد میخواستم اشاره کنم. یکی مورد این که ما در یوتیوب الان در ایران که هستیم قسمتی که بتونیم نظرات خودمون رو توی یوتیوب پیاده اعلام بکنیم توی بخش زنده ها، این بسته شده و اگر باز بشه خب خیلی اصلا یوتیوب به خاطر اینه که ما بتونیم در ایران نظرات خودمون رو بگیم، بگرنه خب خارج که آزاد هستن و میتونن چنین نظراتی رو اعلام بکنن. از یک طرف دیگه ما تلفنی که تو ایران میزنیم هر لحظه ترس از قطع شدن داریم. این وضعیت الان خب خیلی تماس میگیرن با تماس میگیرن با رسانه های اینترنتی که هم هزینه کمتر و هم اصلا خدمتون امکان مکالمه هم وجود داره برای ما در ایران. این رو اگر فعالش بکنید برای خواب خب میتونه کمک به سزایی بشه برای افرادی که از ایران تماس میگیرن. مورد آخری که خدمت میخواستم سوال کنم و چیز پیشنهاد بدم اینه که ما افراد زیادی هستن مثلا تو رسانه های دیگر میان و یک جنبه عمومی پیدا کرده که الان همه مفکر شدن و تفسیر میکنن خبر و یا نظرات خودشون رو به شکل میگن، ولی هیستوری این افراد رو باید قبلا بیان بکنن که آشنایی قبلی داشته باشن با اون شخص که
دیدگاهی که داره. من یک کلمه صحبت فراموش نمی‌کنم از اعضای من و تو که میگفتن رسانه بین طرف نیست بلکه طرف حقه و این مسئله که طرف حقه خیلی مهمه، چون خیلی ها هستن که یه دفعه 180 درجه نظراتشون تغییر میدن، ولی واقعیت امر اینه که آیا این افراد از نظر اعتبار در تفسیر خبر، اعتبار در نظردهی یا کارشناسی خبرهایی که به گوش ما توی ایران میرسه، اینها چه رسانه هایی رو دنبال کردن؟ این مهمه و فکر می‌کنم این باعث میشه که آدم اعتبار نظریاتی که میان پیاده میکنن و چیز به اصطلاح کارشناسی میکنن در این مردم هویت بهتری، همونطوری که خانم اینجا گفتن. مثلا آقای موسوی یه هیستوری داشته، الان یه چیزی گفته که با توجه به اون هیستوری زیاد قابل چیز نیست، قابل قبول نیست. این مسائل رو اگر مثلا برای افراد چیز بکنن خیلی ممنون میشم. بله. چیزی دیگه ندارم که مرسی، خیلی ممنون، لطف کردین. بله، سپاسگزارم از تماسشون. با نیلوفر هم صحبت بکنید، از منچستر بهمون زنگ زده آقا و اندک اندک داریم به پایان برنامه نزدیک میشیم. نیلوفر جون درود به تو، رو خط برنامه هستی، خیلی وقت پشت خطی، پوزش میخوام ازت. درود عرض ادب دارم خدمت جناب عالی و واقعا برادر. من نام شما رو نیلوفر صدا کردم، درست بود؟ عذر میخوام. بله درست. بله. من ببخشید، من یه لحظه همسر من تماس گرفتن، خیلی معذرت میخوام بابتون برم. در خدمتیم، بفرمایید. دوست و یاور همیشگی واقعا مردم ایران جناب کیوان عباسی، ارادت مخصوص دارم خدمت همه شما، همه کارکنان رادیو. من همینجور که رضا شاه دوم دستور دادن، از همون موقعی که دستور دادن ما انجام وظیفه کردیم و مهرورزی کردیم. خواهش میکنم. خوشحالم از این جریان به خاطر اینکه اگر امروز مردم ایران ملی‌گرا شدن، به جرئت میتونم بگم 90% به خاطر شبکه من و تو بود. اما جناب عباسی، من توی پلتفرم اکس یه اسپیسی داریم که هر شب پخش میشه به نام رادیو جاویدشاه و خب درد دل خیلی از دوستان رو من میشنوم اونجا. اینو بگم که این شنیدنا هیچ وقت همراه شدن و همگام شدن با اونها نیست. همینجوری که شما مدیا هستید میدونید که باید صحبت‌های همه رو شنید، ولی اعتراضایی که نسبتاً دارن، حالا شاید شما خودتون خیلی بهتر از من بدونید، این بود که شما ممارستی که دارید برای بعضی از اخبارها که خب در راستای انقلاب مردم نیست، اما به همون دلیل بعضی از اخبارها هم پوشش نمیدید. به عنوان مثال چیزی که میگفتن، خب یکی از بچه‌های لندن که الان گرفتارن توی زندان، خب خیلی توقع داشتن که شما اخباری را از این عزیزان پخش کنید، یا اینکه بعضی از مصاحبه ها و سخنرانی های رضا شاه دوم که پخش میشه شما اونا رو هم پوشش بدید. من میدونم اکثرانش رو شما پوشش میدید، حالا این عزیزان نمیدونم کدومشو گفتن، شاید در مورد نکتی بوده، اما من حیث المجموع من میخوام ازتون خواهش کنم دل سرد نشید، شما ادامه بدید. ببینید شما هر کاری که بکنید یه عده ناراضی هستن، هر کاری که انجام بدید، بهترین کارا رو که بکنید یه عده ناراضی هستن.
ولی اگر فرصت داشتید، اگر وقت داشتید، به بعضی از شکوایی‌ها و گلایه‌ها فقط توی همون اکس یا هر جوری که خودتون سلام میدونید، البته اینم تقاضا هستش خودتون شما خیلی ممنون، مرسی، میدونید که چجوری رفتار کنید، درسته. به اونا هم جواب بدید. بعد شما مردمی هستید، من به این شک ندارم. بله، یه چیزی که خب خیلی ممنون، واقعا ممنون که تماس گرفتین، لطف دارین به ما و به شبکه. واقعا این تصمیمی که چه خبرایی، و من فکر می‌کنم هیچ تلویزیون دیگه‌ای به اندازه‌ای که ما شاهزاده رو کاور می‌کنیم کاور نمی‌کنه فعالیت‌های ایشونو، و اصلا دنبال پویایی شاهزاده و اینم الان نیستش، همیشه همینطور بوده. بله، از 13-14 سال پیش، از حالا نمیگم از اونقدر پیش، ولی از فکر می‌کنم 2017 2018، حالا من دیتا رو درست نمیدونم، ولی وقتی که هر چی درصد فعالیتشون کردن، من فکر نمی‌کنم تلویزیون دیگه‌ای بوده که این فعالیت، و اگه تلویزیونی هم الان شروع کرده فعالیت رو کاور میکنه، خب این دلایل دیگه‌ای داره که تازگی یادش افتاده که ما نخستین گفتگوی تلویزیونی رو با شاهزاده پیش از جام جهانی 2014 برزیل انجام دادیم، من یادمه. من واقعا یادم تقریبا برمیگرده 11 سال پیش، ولی ممکنه for sure. ولی حالا نمیدونم اگر ایشون توییتی زدن یا اگر مثلا یه مصاحبه‌ای با یه رسانه خارجی کردن در یه روز با 2 تا و ما یکیشو گذاشتیم، من نمیدونم این چیزیه که هوادارهای ما یا هوادارهای ایشون باید دلخور بشن که چرا ما یه دونه رو میس کردیم. مطمئنا خود ایشون تو پیج خودشون شیر کردن. بله. حالا اون من هیچ مسئله‌ای توی نمیبینم، ولی باز ممنون که اینا چیز راجع صحبت کردین. راجع به اون دوستانی که گفتین در زندان هستن، ببین اتفاق اینجوری که میفته، خب باید با ما یکی آفیشیلی تماس بگیره. من میشنوم که یکی اومده زیر یه چیزی کامنت نوشته که چرا به دوستان کمک نمیکنید. یکی دیگه میگه من یه دوستی دارم که یکی از دوستاش الان تو زندانه. یکی دیگه میاد میگه من تو اینستاگرامم یه پیام دایرکت گرفتم. خب چرا با خود مناطو در دایرکتلی تماس نمی info@manatotv.com همه جا هست، ایمیل میتونن بزنن، گزارشگر مناتو، و یک جوری همینطوری که ما در ایران الان با میدیا تماس میتونن برقرار بکنن و ما کیس اونا رو میریم فالو میکنیم. خب کیس کسی که در لندن اگر درست با ما تماس گرفته بشه و ما مطمئن باشیم این فاکتور درسته، از طرف درسته است و چیزی است که ما میتونیم توی اینو رسانه‌ای کنیم، حتما رسانه‌ای میکنیم. ولی خب بستگی به دیتیل کیس داره که من اصلا راجعش نمیدونم. در مورد همین دوستان فکر میکنم کسایی بودن که دم جلوی سفارت اشغالی موند درگیر، ولی خب مثلا من نمیدونم دلیلی که الان تو زندانن الان چیه، دقیقاً. چه کیسی زده شده. واقعا اینا رو بعد بیشتر راجعشون بدونیم که بتونیم رسانه‌ای کنیم. بله. ما فقط شنیدیم که یه درگیری شد، 2 نفر کتککاری کردن و چند نفر رو بازداشت کردن، همین. یعنی هیچ کس نیومد به ما بخواد توضیح بده که قضیه از چه قراره. در اصل دوست ما برای یه چیزی که گفتن راست میگن، همه رو نمیشه هپی نگه. همیشه ما نمیتونیم همیشه هم کارمون درست باشه. این وسط یه جای اینجا اشتباه میکنیم، یه جا اونجا اشتباه میکنیم، یه جا اینجا یادمون میره، یه جا اینجا یه بالا پایین میذاریم، یه مهمون میاد یه چیزی میگه که شاید نباید بگه یا درست نمیگه و ممکنه به دل بعضیا نشینه. من موجی یه موقع چیزی از دهنم در میره، یه موقع عصبانی میشم، کمم نه که ما خودمون میدونیم، ولی در هر صورت سعی میکنیم که بیشتر موقع‌ها کار درست رو انجام بدیم و به کارمون ادامه بدیم. و همیشه هم در رابطه با کامیونیتی و بچه‌ها خیلی‌ها پیشنهاد دادن که ما یک سکشن دیگه اضافه بکنیم علاوه بر سوپر فن، یک بخش دیگه اضافه بکنیم با مبلغ بالاتر. امیرعلی میتونه همین الان درست کنه. امیر روی سخن ریاست شبکه با شماست. یه ساعت دیگه هم بعد بیشتر کار کنیم. اونو خیلی پیشنهاد دادن که انجام بشه و اینجا الان نوشتن آقا امید درباره لایک یوتیوب به بچه‌ها گوشزد کنید. بله، این لایک هامون هم بچه‌ها الان 2148 تن در آن دارن این لایو رو تماشا میکنن، نیمی از دوستان لایک کردن. این لایک ها یکی از کم هزینه ترین و اصلا به خرجی نداره براتون که دارید تماشا میکنید، کمک کردن به ماست یا رسوندن به ماست. هر لایکی که بیشتر بشه این ویدیو بیشتر دیده میشه، بیشتر بازخورد داره و میتونه برای ما آورده ای داشته باشه. این نکات ریز کوچیک میتونه تاثیرات بزرگی بذاره. خواهش میکنم از جلو چشتون پنهان نمونه، بهش بپردازید. و آقای عباسی عزیز و دوست داشتنی، من 2 دقیقه دارم به پایان
پایان برنامه. این 2 دقیقه رو دوست دارم در رابطه با آینده من و تو صحبت کنیم، برای آخرین بار یک بار دیگه ذهن دوستان رو روشن بکنیم و صاف که چقدر خطر پایان کار من و تو جدی است. خیلی جدیه. چند بار دیگه بگم. آره چند بار دیگه بگم. در اصل خیلی جدیه. ما همه سعی خودمون رو کردیم. مصاحبه‌های قبلی منم اگه نگاه کنن با هم حرف زدیم. همه دوستانم تلاش کردن و سعی خودشونو کردن که کمک کنن. هر کسی هم که تونسته تا الان کمکشو کرده و من مدیونم بهشون. از کسی هم انتظار بیشتری ندارم و این اشتباهه که ما فکر کنیم که چرا شاهزاده بیشتر کمک نکرد، چرا آقای ایکس یا آقای وای. همه تا جایی که تونستن انجام دادن، یا اگرم نتونستن دلیلشو من قشنگ تونستم تو اون مصاحبه قبلیم دلیلشو بگم. برای همون فقط راحت ترینش تعداد ایرانیای وطن پرستی هستن که در بیرون از ایران زندگی میکنن و میخوان این کانال باشه، نه به خاطر اینکه توش بفرمایید شام ببینن یا شاید نره ببینن، بلکه بتونن این کانال نگه دارن که بتونه هنوز صدای مردم در ایران باشه. حالا یه قشری به خصوصی از مردم در ایران، منم نمیگم ما صدای همه مردم ایران هستیم، چون مشخصا همه مردم تو ایران ما نگاه نمیکنن، یه سری به خصوص هستن، ولی در اصل برای اونها ما یه دریچه‌ای به بیرون هستیم. درست. و امیدوارم بتونیم همیشه بمونیم که این دریچه باشه و اونا بتونن بهره مند بشن. امیدوارم. مرسی که آقا با تمام گرفتاریایی که داشتی دعوت ما رو پذیرفت. دیگه چیکار کنم دیگه شما خیلی اصرار کردی، منم مجبور شدم. من یه دعای خیر بتونم واسه بچه‌ای بکنم که شاغلن، مثلا اینکه همچین رئیسی گیرتون بیاد واقعا. حالا بعداً بهتون میگم چرا. رفقای پایان این برنامه رسیدیم. سپاسگزارم که ما رو برای تماشا انتخاب کردید و فراموش نکنید من، شما، کیوان و هر ایرانی دیگه هر کجای دنیا کسی رو جز هم دیگه نداریم. دست همو محکم بگیرید و ول نکنید رفقا. ما فقط به عشق هم دیگه میتونیم امیدوار باشیم و فردا رو دریابیم. سپاسگزارم که ما رو تماشا کردید. خسته نباشید. شما همین. مرسی.